کسا خوش آمده بکترینکای تولیکی برادرای عزیز من با ترینکر اثر دادیم خویشمنده باردارو مرحمت میتونین رقمتون بنویسه برادرای عزیز خوش آمده همه کسا خوش آمده برادرها همه کسا خوش آمده رقم رو می نویسیم خوش آمده برادرای عزیز همه کسا خوش آمده به کانال نمره واتساپ کارتر برادر من ذکر کردم کسی جلند رو مرحمت برادر رقمش بنویسه شیرو نه خوش آمده همه کسا رقم رو می نویسیم برادرای عزیز همه کسا خوش آمده شیرو نه رقم رو می نویسیم کارتر رو می کشیم می نویسیم برادرای عزیز رقم رو می نویسیم خوش آمده برادرای عزیز همه کسا خوش آمده به کانال شیرو نر می نویسیم رقم رو
برادرای عزیز خوش آمده. شیرون رقم را می نویسیم. برادرای عزیز رقم را می نویسیم. برادرای عزیز خوش آمده. شیرون رقم را می نویسیم. برادرای عزیز خوش آمده. رقم را می نویسیم. نول 15 سلام علیکم. 57 اکن 015 خوش آمدی براجان. گپ نیست. 57 برادرای عزیز می نویسیم رقم را. شیرون رقم را می نویسیم.
برادرای عزیز خوش آمده. رقم رو می نویسیم. اکای 015 براجان سوم دومات زنده باشی براد. اکای 015 99. برادرای عزیز می نویسیم رقم را. شیرو نه رقم را می نویسیم. لازر نه رقم 6 خوش آمدی. اکای لازر نه مکن تره ندارم. علیکم با سلام براجان خوش آمدی. اکای لازر برادرای عزیز می نویسیم رقم را. شیرو نار همه کسا خوش آمده. رقم را می نویسیم. کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت برادرها بنویسه رقم شد. 31 اکای رقم 1 3 خوش آمدی. اکای حسین 09 اکای حسین. جیمی جیمی سلام علیک و علیکم السلام براد. اکای جیمی جیمی کجا بودم میگری براد خوش آمدی. رقم 2 4 ماد اکای جیمی جیمی. اکای حسین رقم 1 3. بله خوش آمده برادرها همه کسا خوش آمده. شیرو نار اکای حسین آمد لازر نه اومد اونجا بفکرم. اکای لازر منو ببینیم. اومد اکای لازر 600 روبل. برادرها خوش آمده همه کسا. رقم 2 و 4 مونده شیرو نه یگان خوشمن هسته 2 و 4 ده یگان خوشمن باشه. رقم 2 و 4 یگان کس گیره مرحمت برادر. رقم 2 و 4 هم گیره شیرو نه خرطه کشیم. رقم 2 و 4 برادرای عزیز اکای لازر. بله بله اکا جان آمد. اکای جهانزب خوش آمدی برات. اکای جهانزب کجا دا میگری برات. علیکم با سلام. رقم 4 اکای جهانزب خوش آمدی برات. اکای جهانزب صحت سلامتی خوبه برات. چند کم نمایی چنی خیلی
می نویسیم برادرای عزیز رقم 2 موندگه رقم 2 هم بچه اوچا میگیریم خاطر رو میکشیم. رقم 2 را کی میگیره شیروی نه رقم 2 موندگه رقم 2 برادرای عزیز رقم 2 را کی میگیره اورای سلام و علیکم سلام اکی اورای هری نر شما دی رقم 2 رقم 2 را کی میگیره شیروی نر می نویسیم اکی جهانجه با 600 رو بلوم 600 برادر رقم 2 موندگه رقم 2 را کی میگیره رقم 2 را رقم 2 موندگه اکی علی خان خوش آمدی اکم رقم 2 اکی علی خان آمد اکی جهانزیب آمد براجون میکشم قطره شروع نه کش میزنه او شوا آمد اکی جهانزیب آمد رفیق تا پیش که شیری نه رفیق تا پیش که آمد سمود شما کی موندگه اکی علی خان اکی علی خان رو میپرد اکی علی خان بولنگری که نه اکی علی خان جورای دو سور برد مشنیفم نه اکی او راجون برده نیست شیری نر او برده نیست 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکی علی خان اومد 0 میخونیم برادرو میخونیم اکی 015 رقم 57 00 اکی لازنه رقم 6 300 روبل داری اکی حسین رقم 1300 اکی جهانزیب رقم 4 300 روبل داری اکی علی خان رقم 200 کاش میزنه 1800 روبل اوشه باشه رفتیم رقم 1 رقم 1 22 تا رقم 2 رقم 2 3 دما رقم 3 رقم 3 20 رقم 4 رقم 4 20 رقم 5 رقم 5 20 رقم 6 رقم 6 12 رقم 7 رقم 7 22 تا رقم 2 بالا رو با 3 دما اوشه و تاکیه اکی علی خان اوشه و 1800 روبل داری اوشه و
اکای رقم پافتور. برادر پافتور باشه پافتور می نویسیم شیرای نه اکای لازم رقم 6 پافتور می نویسیم شیرای نر 10 11 نفریم پافتور اکای جهانزیب رقمی چورای رقم چورای که جهانزیب بله 4 جهانزیب پافتور برادرای عزیز می نویسیم رقم 1 3 5 7 اکای حسین اکای 015 برادران می نویسیم رقم 1 3 5 7 برادران خواهشمند و مرحمت رقم 1 3 5 7 کسی میگیره برادران مرحمت با فکر مو برادران رفتم پس کردن چو کردن اکای حسین از خوش آمد برادران رقم 1 3 رقم 5 و 7 کی میگیره 5 و 7 اکای فریدون خوش آمد رقم 5 و 7 اکای فریدون موندگی رقم 5 و 7 کی میگیره رقم 5 اکای فریدون رقم 7 برادرای عزیز رقم 7 اکای علی خان رقم 7 موند اکای علی خان رقم 7 اکای علی خان 2 7 اکای فریدون جان بچه فلک زرون کپسین 99 600 اکای فریدون هستیم شما 300 روبل 00 رفتیم برادران بکشیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای علی خان رقم 2 7 1200 روبل داری اکای لازه رقم 600 اکای جهانزیب رقم 400 اکای حسین رقم 1300 اکای فریدون رقم 500 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آش باشه بچه اوچه رفتیم رقم 1 رقم 1 10 تا رقم 2 رقم 2 21 تا رقم 3 رقم 3 برادر 20 تا رقم 4 رقم 4 برادر 22 تا رقم 5 رقم 5 برادر 10 تا رقم 6 رقم 6 برادر 23 تا رقم 7 برادر 20 تا عزیز رقم 6 برادر با 23 آشا باشه بچه اوچه اکی لازر برادر آشا و تعدار 800 روبل داری آشا می نویسیم برادر پافتور باشه پافتور نویسه پافتور باشه می نویسیم لازر 6 پافتور اکی علی خان اکی شیفچه چسبیده است
نه اکای شیفچه برادر مایم افیره تماشا که استامین آشه چوت که رفته براد مایم افیره تماشا دارم اکای جهانده رقمی 4 پافتو اکای فریدون هم رقمی 5 رقمی 1 و 3 رقمی 1 و 3 اکای حسین براد جان اکای حسین رقمی 1 و 3 اکای حسین اکای لازر ده نویسم دیگه درسته برادرای عزیز می نویسم شروع نه رقمی 1 و 3 را کی میگیره شروع نه رقمی 1 و 3 خولیه اکای شیفچه براد جان رقمی 1 و 3 را میگیری کسی مدرو اکای فردون قاطی اکای جانزه سموتونا پارت برادو اکای فردون 300 روبل آمد اکای جانزه پارتو رقمی 1 و 3 اکای شام شد خوش آمدی براد اکای شام شد اکای شام شد برادر خوش آمدی اکای کیم اومد جهانزه بانسمش 300 روبل اکای پرینسم علیکت با سلام اکای پرینس خوش آمدی براد اکای شمشد اکای شمشد 600 روبل اومد اکای شمشد جان بچه ها چه سمود اومد سلام پافتون سمود تمام و علیکت با سلام براد جان اومد سمود بله بله اکای جهانزه سمی ختم اومد براد جان یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت دیگه بله بله اکای جیمی جیمی دیگه گرفته سیم خچان میخونیم اکای لازه رقمی 6500 روبل دوری اکای علی خان رقمی 27 600 روبل دوری اکای فریدون رقمی 500 اکای جهانزیب رقمی 400 اکای شمشاد رقمی 1300 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر 1800 روبل اوشه باشه رفتیم رقمی 1 20 رقمی 2 21 رقمی 3 20 رقمی 4 21 رقمی 5 رقمی 5 21 رقمی 6 رقمی 6 12 رقمی 7 رقمی 7 11 برادرای عزیز رقمی 2 رقمی 4 رقمی 5 با 21 برادران واره کرگن که واره برادران 900 روبلی یگان خویش من باشه مرحمت بنویسه برادر لبا کوسین 2 4 5 علیکم با سلام سوز خوبه رقم 6 شکل لازم درومه
تمام گاوی تکجان ولی براش لگه برای دمه دروی گاب نیست رقمی 7 اکای خام بگیر گاب نیست گاب نیست آقا جان گاب نیست مالش گاب نیست مالش رقمی 3 اکای شام شد رقمی 7 اکای علی خان 100 روبلی امینش یگان خوشمندی دیگه نیست رقمی 1 برادرای عزیز رقمی 1 رقمی 3 اکای شام شد جان نویسندگیم تا اکای لازر رقمی 6 در اومدگه اکای علی خان براجان 300 روبلی دیگه بچه رو چه پارتو اکای شام شد 900 روبل اومد تمام اومد سمد اومد اکای شام شد جان سمد اومد رقم 1 در برادرو کی میدرویا رقم 1 خولیه شیرو نه رقم 1 900 روبلی باره کی ندارم اکای کی اومد اکای شام شد اومد 900 روبل اکای شام شد رقم 3 در اومد صد اومد لازر سندورو که خان چند سونده تمام برادر اکای خان 300 روبل پارتو بچه کی میپارت اسمو دو پنج چول برده کشم شد کلا در من اسکاده 3 رقم درآمدگی ذکر چی 3 رقم برده 3 رقم درآمد 6 رقم نوشتگی 7 درآمد 7 دو خی چه دو نه اکای علی خان 300 روبل دیگه بچه‌ها چه میپرتوی برادرو 6 قرطه دا میکشیم شیروی نه 6 قرطه دا وره میکشیم رقم 1 خولی اگه خوشمند باشه مرحمت بدرویا اکای علی خان اومد 300 روبل اومد اکا جان اومد اکای علی خان اومد سمتون کسی میزنه برادر 3900 روبل اوشه بچه یه رقم خوله 3 رقم دیگه واره کرگی رقم 1 در برادرایش که در اومدگی نیست 3900 روبل کسی میزنه اوشه کی آدمای واره کرگی هم اگر کسون بشه چیز نخورم برده تمام یه رفتیم برادرم میکشیم قرطه را 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 2 3 4 5 6 7 1 2 3 قرطه برادرم من اینجا میسته برادرای عزیز کسی میزنه 3900 روبل بچه و چه باشه اکای فریدون رقمی 500 اکای جهانزیب رقمی 4 اکای جهانزیب رقمی 400 اکای علی خان رقمی 2700 اکای لرز
اکای لازر رقم 600 روبل داره. اکای شمشاد رقم 300. برادرای عزیز کسی میدونه شیرونات 3900 اوشا رفتیم. رقم 2 11. رقم 3 20. رقم 4 11. رقم 5 21. رقم 6 20. رقم 7 رقم 21. برادرای عزیز رقم 7 قطع رقم 5 برادرو واره کرده 21 ده. من رقم 5 هم برادرو 21 های. کسی خوشمنده مرحمت برادرای عزیز بدروی 1000 چند سی میشه که 3900 یک نیم 1900 روبلی 1700 روبلی برادرو کسی میتونه مرحمت بدروی کی؟ 157. رقم 6 اکای لازر. سه و 900 ها 1900 روبلی برادرای از اکای لازر 1900 روبلی برای کسی میدارم مرحمت 1900 روبلی میشوه 3900 پلای برادرو 1900 روبلی کسی میدارم مرحمت. رقم 6 اکای لازر اکای جهانزیب اکای برادرای عزیز اکای کی بود با رقم 7 اکای علی خان خب برادر اکای شمشاد برادرای عزیز پول برادرها پولی کروگ جمع میشه بچه اوچا کی میدروه پولی کروگ های رقم 1 2 3 4 برادرها خولی های اکای لازر جان بچه اوچا 1300 روبلی دیگه برادر پارتو اکای لازر جان پولی های چی نگه داری بچه اوچا پولی های جش تو پرشا و رقمو گرد نیست برای جان زنده باشی شیر پلنگ برادرای عزیز می نویسیم چرا نه رقم ها را می نویسیم وره وری برادر کینوگی ای بازی منو برادر خودش وره داره بچه بچه نویسه برادر وره ده بدروی اخی اکای شمشاد گجادی برجون بدرو اخی اکای شمشاد اکای جیمی اکای منو کی برادرای عزیز 1900 روبلی وره بدروی هزار سیصد اکای کیو برادرای عزیز برش لگه شروع نر بره ده کی مدروی برادرای عزیز دیگه یکم خوشمند نیست خرطه را میکنم سه کاسه کش تمام اکای فریدون میکشیم رقم 5 6 سیام مرگه سیام میکشیم شیرو نه خرطه را میکشیم دستی بودم برای چی حضور نه کسی میزنه برادرای عزیز
4700 روبل بچه چه آشا باشه. 4700 روبل کسی میزنه آشا. رفتیم 5 6 7 5 6 7 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 قرطه برادرو این همجا میسته. کسی میزنه برادرو آشا باشه. اکای فریدون رقم 500. اکای علی خان رقم 700. اکای لازی رقم 600. برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نه 4700 روبل آشا باشه. رفتیم رقم 5 رقم 5 20 رقم 6 23 تا رقم 6 رقم 7 رقم 7 20 رقم 6 برادرو با 23 اکیه اکای لازر 4700 روبل آش شود. برادر عزیز 4700 اکای لازر آش شود. یک سه اکای حسین 00 کش. برادر عزیز می نویسیم شیروی نه رقم رو می نویسیم 4700 اکای کده بنویسیم لازر ده. رقم 2 اکای شمشاد. رقم 6 اکای لازر. رقم 754 برادر خالیه 754 اکای فریدون بچه اوچه بنویس رقم تا. اکای جیمی جیمی اکای اورای ارزو جان رقم 4 ته تمام اکای ارزو جان بچه اوچه رقم 4 رقم 75 برادران کی میگیره رقم 75 اکای ارزو جان برادری عزیز رقم 57 دیگه شما نمیگیری شیر نر. کسی نداره ارزو نداره با کی نداره خالق ارزو جان برادر سن در پرتو با کیه 57 اکای اصلا خوش آمدی براتون سلام مدگیر تمام و علیکت با سلام براجون خوش آمدی سما را میپرتیم اکای شمشود 300 روبل اومد اکای حسین 00 اومده گیای با کی مونده گیای اکای اصلا خطی اکای ارزو جان برادر سماتون پرت شیروی نر سما پرت رقم مقصد جداد نکنیم برادر ریسک خطر کشه بوزی خنق نکنیم اکای ارزو جان سمود آمد 00 اکای اصلا تیزش بگی بچه ها چه تیزش بگیر
یه مینوت برات میپرسم تسترش گیر اکا اصلا جون بچه چه تسترش گیر جداد نکنیم تمام اکای ارز جون سمود آمد شیر نر سمود آمد شیر پلنگ برادرای عزیز اکای اصلا برادر رقم تا پس میکنم شیر نر برای کس دیر کرسی بچه و چه مردم اجده دورا برادر جون رقمی چند بده اکا اصلا 75 برادرای عزیز رقمی 57 برادرو کسی میگیره مرحمت مرا بتش اکای لازل 57 هر دشه میگیری اکای لازل 57 موندگی اکرام مادا بتش تمام اکای اکرام ای خیلت بچه و چسیم تا پرتو اکای اکرام سم تا پرتو اکای اکرام اکای اصلا خزانه اکای اکرام دا بنویسی برات ما اکرام ولدی سم شما پرده برات تو خاطرم میکشیم دارش میره میکشیم خاطرم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای اکرام 1500 روبل اومد نه 100 روبل دورو میخونیم برادران میخونیم اکای حسین رقمی 1300 اکای اکرام رقمی 57 900 روبل داره برادرای عزیز کسی میدانه شیروی نروشه ولی اکای اکرام جان آمد سمتون رفتیم رقم 1 10 تا رقم 2 20 تا رقم 3 20 تا رقم 4 20 تا رقم 5 22 تا رقم 5 رقم 6 12 رقم 7 22 تا رقم 7 برادرای عزیز رقم 7 و 5 با وارد اشیروی نر اکی همی 7 و 5 اکای اکرام اکای اکرام هر در رقم برادر خودت بده شیروی نر یکم خوشمن باشه بدرو یکم خوشمن نباشه اکای اکرام میتیم رقم 900 روبلی برای هر دش بتیم اکای اکرام جان برادر یکم کس ندرو خودت میگیری اکای لازه رقم 6 در درو آمد اکای اکرام
رقم 1 2 3 14 اکای ارزو جان مدروی برده برادر 5700 بگیرشای. اکای شمشد برادرم مدروی خویشمندو مرحمت. اکای شمشد اکای ارزو جان برادرای از خویشمند باشه مرحمت. برای 900 روبلی. اکای زفر 900 روبلی برای شیروی نر. اکای اصلا برادر جون ورش دیگه شیرنر برادر 900 روبلی مدروی شیرنر. برادرای عزیز رقم 1 2 3 4 اکای اصلا نو سمش آمد. اکای اصلا سم دومد شیرنر ورد مدروی. یکان خوشمنه دسته اودام میکشم شیروینر. یکان خوشمن نباشه دسته اودام میکشم. دسته کس میکشم. اکرام بکش تمام اکای اکرام میکشم. تنسمی اکای پرویز 900 روبلی برای 900 روبلی های. اکای کی اکای اصلا براجان سمود آمدگی شیرنر بنویس مقصد مدروی نمدروی دواره. تمام اکای اکرام خنک نمیکنم شا بچه اوچا. کسی بزنه 2100 روبل شو. 5 6 7 5 6 7 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 خرطه من اینجا میایسته میخونیم. اکای اکرام رقم 5 اکای اکرام رقم 57 900 روبل داری. اکای لاز رقم 6 3500 روبل داری. کسی میزنه برادرای عزیز 2100 روبل آشاشه. رفتیم رقم 5 21 رقم 6 20 رقم 7 رقم 7 هم 20 رقم 5 و 21 2100 روبل آشاوه تبرد آشاوه. رقم 5 آشاوه می نویسیم. رقم 6 اکای لازر می نویسیم. رقم را براتو تکسیز می نویسیم. اکای اصلا اکای برادرای از می نویسیم رقم را. اکرام 57 هفتار 4 1 اکای اصلا. رقم 2 و 3 برادرای عزیز رقم 2 و 3 را کی میگیره شیرو نر بنویسه. اکای اصلا ببینید چند خانم 2000 اومده. رقم 2 و 3 برادرای عزیز کی میگیره رقم 2 و 3 را کی میگیره شیرو نر بنویسه. رقم 2 و 3 خالیه 2000 اکای اصلا اومده. رقم 2 و 3 برادرای گیره بازی خنک نکنیم شیرو نر. رقم 2 و 3 خالیه. اکا جیمی جیمی اکا جهانزه براتو شما کجا شده برادرای عزیز. می نویسیم برادرای عزیز رقم 2 و 3 موندگی های. رقم 2 و 3 دگان خوش من باشم.
برادرای عزیز رقم 2 و 3 رقم 2 و 3 را کی میگیره؟ می نویسیم برادرای عزیز رقم 2 و 3 خالیه می نویسیم. کسی خوشمنده مرحمت رقم 2 و 3 خالیه. برادرای عزیز رقم 2 و 3 را میگیره قرطه را کشیم. اکی اصلا رقم 2 و 3 اکی اصلا در بنویسه رقم 2 و 3 را اصلا در کسی میزنه برادرای عزیز آشا 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم. اکی لحظه رقم 6 3 و 200 داری. اکی اکرام رقم 5 و 7 2 400 داری. اکی اصلا رقم 4 1 3 2 1 3 2 800 رو بودی. برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آشا باشه. رفتیم رقم 1 11 رقم 2 20 رقم 1 برادرو 21 رقم 2 هم برادرو 21 اینا برادرو رقم 1 هم 11 گفتیم 21 برادرو 21 رقم 3 20 رقم 4 20 رقم 5 21 رقم 6 10 رقم 7 22 رقم 7 برادران 22 اکیه اکا اکرام آشواتا براجان با 22 آشواتا رقم 7 1800 آشواتا پنج و 7 هفتو رکه اکرام می نویسیم اکی لحظه رقم 6 می نویسیم برادروی از اکی اصلا می نویسیم برا ما چند موند 800 روبل موند اکی اصلا 100 روبل دیگه پرتو 3 رقم تونی گیری برادر برادرای از رقم 1 2 3 4 برادرای 1 2 3 4 کی میگیره 2 3 4 2 3 4 رقم 1 برادرمون رقم 1 اکای اصلا 100 روبل دیگه پرتو الیو چو کدی سوزی یا بینوخی شکر میشم اینجا یا بین سه چو بابا خیلی شد روی کرگی میشه که وای نمیکنه دو بین کانال پریم درو مالش نه ولی اکا اصلا اون سه دیگه این پرته برادر رقم 1 کی میگیره رقم 1 موندگه رقم 1
رقم یک برادران ماندگی یگان خویشمند باشه مرحمت رقم یک ده. رقم یک ده یگان خویشمند است. 1000 روبل دیگه پرتو کی اصلا رقم یک برادرها کی میگیره؟ رقم یک خالیه. برادرای عزیز رقم یک میگیریم شیروی نه رقم یک خالیه. رقم یک برادر رقم یک که لازر ده خاطر میکشیم. کسی میزنه شیروی نر آشه باشه بچه اوچه 1800 روبل. دو رقم رفت برادرای از دو کارت کشیم رفتیم. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم. اکای اکرام رقم 57 3600 داری. اکای لازر رقم 6 1600 داری. اکای اصلا رقم 2 3 4 900 روبل داری. برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آشا باشه. رفتیم رقم 1 21 تا. رقم 2 رقم 2 30 تا. رقم 3 رقم 3 برادر 8 تا. رقم 4 رقم 4 21. رقم 5 رقم 5 11. رقم 6 رقم 6 22. رقم 7 رقم 7 21. برادرای عزیز رقم 2 با 30 تا برادر آش شوته 1800 روبل داری آش شوه. رقم 2 آش شوته اکای اصلا آش شوته براد می نویسیم برادرو. دبای 50 فکای کرم علیکم با سلام اکا اش پرس اکا موزی ترینکه برای جان کو 300 روبل سر رقم چند رقمی گیری برای جان مقصد رقمت بالا برامد 1800 روبل میبری. اگر چند رقمی گیری 300 روبلی سر رقم میپرتوی. اگر بریدی برادر 1800 میزنی. نه دیگه مردم بسوریه اوخی چی پلی اکایی که چانسیم داره؟ لازر مال شکا جان پلی لازر اکای لازر 2600 روبل داری بچه ها. چه اکای لازر 2600 چی باکا لازر برادر 3200 داشتی برای جان در اینجا دو رقم گرفتی بو 2600 مون. بله تمام برادرای از رقمی اکای لازر رقمی کم گفتیش نه اکای لازر برای جان خیلی اگم اشپا کردیم
رقم یک کی میگیره برادرای از رقم یک خالیه. رقم یک کی میگیره اکا لازر بگی اخی بچه ها چه خاطر تو دودان گریم بازی خنگ نشوه. رقم یک برادرو کی میگیره قرطه کشیم. رقم یک می نویسیم برادرای عزیز، می نویسیم رقم را. ما دگیر اکای اصلا نویسیم. تمام برجون رقم یک اکای اصلا. همه دو رقمی دورده اکای اصلا 3 تا دورد ایشه گریف 4 تا شد. رقم یک رقم یک رفتیم. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم. اکای اکرام رقم 57 3000 دوره اکای اصلا رقمی 1 2 3 4 1500 دوره اکای لحظه رقمی 6 2300 روبل دوره. برادرای عزیز کسی میزنه واش شوه. رفتیم. رقم 1 11 رقم 2 10 رقم 3 20 رقم 4 11 رقم 5 20 رقم 6 22 رقم 7 11. برادرای عزیز رقم 6 برادرها با 22 آش شوه تا 1800 روبل داری. اکای لازر آش شوه. رقم 6 1800 بنویسید. پفتار باشه براتا پفتار بنویسید. پفتار باشه پفتار نویسید. اکرام 50 پفتار. اکای اصلا می نویسیم. اکای اصلا اکای اصلا رقم می نویسیم. اکای شورت خوش آمدی براجون. ولی اما اکای اصلا رقمش پس کنه برادر. رقم 4 میتیم تا اکای اصلا میگیری یا نمیگیری برادر؟ اکای اصلا بنویس اخی برادر. 5 و 4 اصلا 5 برادر اخی 5 زینی تا اکای اصلا رقم 4 3 2 1 خودت موندگی های برادر یا تد نویسید. امی اکای اصلا بنویسید. ایفی را پیش که گوه 2 و 4 2 و 4 اصلا اکای شوراد رقم 3 رقم 1 کی میگیره. رقم 1 تدگیره برادر رو قرطه را کشین. رقم 1 و 6 اکای کی لازر کسی مداره اکای شورت ها اکای شورت رقم 3
اومد فکرم نمیده اومد شو 300 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم. اکی اکرام رقم 57 2400 داری. اکی لحظه رقم 61 3500 داری. اکی اصلا رقم 2 و 4 900 روبل داری. اکی شهرت رقم 300. برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آشا. بله اکی شهرت گذشت اکا جان. کسی میزنه آشا. رفتیم رقم 1. رقم 1 برادرها 310. رقم 2. رقم 2 22. رقم 3. رقم 3 10. رقم 4. رقم 4 برادرها 10. رقم 5. رقم 5 21. رقم 6. رقم 6 20. رقم 7. رقم 7 برادرها 21. برادرای عزیز رقم 1 با 310 بچه با ترینکا آش شوتا. اکی لازر اکی لازر 1800 دیگه آش شوتا. می نویسیم برادران رقم ها را می نویسیم. گبزن افیر خوش آمدی براد بور رفتی رقم 6. رقم 75 اکی کیه گز سلام علیکم آمدم خوش آمدی اکی گبزن افیر خوش آمدی براد. زنده باشی اکا زنده باشی براد. رقم 6 اکی لازر. برادرای عزیز رقم 1 2 3 4 برادران موندگه خوشمند و مرحمت. 1 2 3 4. دو 4 اکی اصلا اکی گبزن افیر رقم 1 3 موند. جلانی باشه مرحمت. صاحب سلام براد در باره بازی میفهموندی گپ نیست. دو 4 اکی هستن برادر اکی صاحب ندین برادر جان در بازی برادر 300 روبل سری رقم 1800 روبل بگیر شای برادر. ترینکای توجیکی بچه بچه جلانی باشه مرحمت برادر جان اکی شریپو براز جلانی باشه مرحمت. ترینکای برادر جان رقم 1 3 رکی میگیره. رقم 1 3 خولیه. رقم 1 و 3 برادر خولیه خویشمند و مرحمت. رقم 1 و 3 یگان خویشمند هسته برادر. رقم 1 و 3 خولیه می نویسیم برادرای عزیز. رقم 1 و 3 خولیه خویشمند و مرحمت. رقم 3 اکی اکرام. رقم 1 برادر کی میگیره؟ رقم 1 خولیه برادرای عزیز. رقم 1
رقم یک برادرها کی میگیره؟ شیروی نه رقم یک خولیه بگیره برادرها بازی را سر کنیم. برادرایی که نو آمده شیروی نه خوش آمده رقم ها را برادرها میگیریم لایک های بگیرم میمونیم برادرها. یخشی بلدی چی بازی؟ اکه یخشی بلدی خوش آمدی براجان بازی ترینکه های یخشی بلدی گفته یخشی بلدی چی بازی گفتی تو؟ بلدی ها؟ یخشی بلدی هم بلدی میشه بازی ترینکه بچه اوچا 300 روبل سری رقم 1800 بگیری شای برادر رقم یک موندگی میگیری اکه یخشی برادر از رقم یک موندگی رقم یک کی میگیره 8 9 نفر این برادر رو می نویسیم رقم یک خولیه رقم یک در برادر یکم خوشمن است اکای لازر جون بچه اوچا میگیری و همه برادر تیزش گیرو شیر اینا اجرات نکنیم براچون رقم یک نمیگم ما گفتی نه 3-10 دو دکتا یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم اکای اکرام رقم 573 1500 دوری اکای لازر رقم 61 4700 دوری اکای اصلا رقم 24 300 روبل دوری برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آش شوه رفتیم رقم 1 22 تا رقم 2 20 تا رقم 3 11 رقم 4 20 تا رقم 5 20 تا رقم 6 رقم 6 برادر 3-10 رقم 7 10 تا همین اکای لازر رقم 6 اکای لازر برادر بویا بردگاه آش شوا بچه اوچه دیون برایتا ترینکه برادر جان با 3-10 پستنی برادر آش شوا تا می نویسیم رقم را شیرو اینا رقم را می نویسیم پفتور باشه پفتور نویسوندن گرین 5 توقع می نویسیم اکای اصلا 4 می نویسیم گاب نیست اکای لازر رقم 1 2 3 7 برادر 1 2 3 7 اکای لازر باید خود دام پدر کتی بچه و چاوخی بچه پدریت بریدی استی رقم 1 2 3 7 برادرای عزیز می نویسیم رقم 1 2 3 7 خولی های
رقم 1 2 3 7 برادرای یگان خوشمند باشم مرحمت. افیر در 12 نفریم برادرای عزیز می نویسیم. دوازده نفریم برادران می نویسیم. رقم 1 2 3 7 برادر خالیه. رقم 1 2 3 7 برادر خالیه یگان خوشمند هستای مرحمت. رقم 1 2 3 7 برادرای عزیز می نویسیم. رقم را شروع نه رقم را می نویسیم. اکا اکرام رقم 2 می نویسیم. شروع نه رقم را می نویسیم. برادرای عزیز می نویسیم. شروع نه رقم 1 3 7 خالیه. رقم 1 3 7 خالیه برادران می نویسیم. بله چند سوم 300 روبل یکه اسامیدین خوش آمد. یکه اسامیدین 300 روبل بچه اوچا. رقم 1 3 7 برادر خالیه. رقم 1 3 7 رقم 1 3 7 برادر خالیه می نویسیم رقم را. رقم 1 3 7 برادرای عزیز رقم را می نویسیم. شروع نه کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت. بازی را خنک نمیکنیم برادرو. سوال چند شده؟ 10:32 ولی مردم نه وای کار اومده ساعت می نویسیم. شروع نه رقم 3 و 6 اکی کی رقم 7 یک اکی میگیره. 7 یک خولیه اکی لازر براتم. می نویسیم رقم 1 7 برادر خالیه. رقم 1 و 7
اکه اصلا رقمی یک رقمی 7 کی میگیره؟ اکه لازه ده 7 گیره اکه یکی اومد اصلا 1000 روبل یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم اکه اکرام رقم 2 5 900 روبل داره اکه اصلا رقم 4 1 700 روبل داره اکه لازه رقم 6 3 7 5600 روبل داره کس میزنه برداره باشه و رفتیم رقم 1 20 رقم 2 20 رقم 3 20 رقم 4 21 رقم 5 22 رقم 6 10 رقم 7 23 رقم 7 رقم 7 که؟ نظر اکه لازه رو شوتا با 23 او شوتا برات رقم 6 اکه لازه می نویسیم برادرو رقمی 5 رقمی 4 اکه رقمی 5 اکه اکرام برادرو رقم ها را می نویسیم شیروی نر رقمی 1 2 3 7 برادرو خولی های رقمی یکم اکه ماجور اکه ماجور خوش آمد رقمی 1
رقم 237 برادرها کی میگیره؟ رقم 237 خالیه. رقم 237 برادرای عزیز. که مجرور جان سوتا پارتو. برادرای از رقم 237. رقم 237 برادران می نویسیم. رقم ها را می نویسیم شیر و نر. برادر 8 نفره شیر نر 8 نفره هم خب دام استودا. رقم 237 برادر خویشمند و مرحمت 10 نفر شدیم برادرای عزیز 10 نفر شدیم. می نویسیم. برادرای عزیز می نویسیم رقم را شیر نه رقم 237 237 خولیه برادرای عزیز می نویسیم.
امید جون مجبور رقم 237 برادرای عزیز 237 کی میگیره شروع نه رقم رو می نویسیم رقم 237 برادرای عزیز می نویسیم اکای شریف بگی سلام علیک و علیکم با سلام اکای شریف رقم 3 رقم 27 برادرامون رقم 27 4 و 7 اکای اصلا رقم 4 هفتم تیشه اکای ریال مادرید رقم 2 موند رقم 2 اکای ریال مادرید رقم 2 رقم 2 اکای ریال مادرید خوش آمده برادرها همه کسی خوش آمده شیروی نه لایکای پابراتس که میمونیم کسی نداره برادرها سمورا میپرپیم ما پارت افتم اکای ریال مادرید بچه اوچه با کدام نام سمود میبیا شیری نه اکای ریال مادرید برادر با کدام نام ای سمود شیری نه یا نویس امید رقم 1 اکای کی بود؟ اکای ماجور براجون رقم 1 تا خولی میکنم شیرنا رقم 1 تا خولی میکنم سمود آمدگی نیست اکای لازر در رقم 1 شش بگید اکای ریال مادرید از دو سال نمون امید اکای کیا شریفو نه اکای ریال مادرید 900 آمد اکای شریفو هزار 200 لازر رفتیم برادرای از میکشیم کارت را 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای لازر رقم 1 6 6800 داری اکای اکرام رقم 5 600 روبل داری اکای اصلا رقم 4 و 7 100 روبل داری اکای شریف و رقم 3 900 روبل داری اکای ریال مادرید رقم 2 600 روبل داری برادرای عزیز کسی میزنه 1800 اوشا رفتیم رقم 1 20 رقم 2 11 رقم 3 11 رقم 4 رقم 4 23 تا رقم 5 10 رقم 6
رقم 6 30 تا. رقم 7. رقم 7 20 تا. رقم 6 برادر بسیح آش شوته اکی. اکی لازر آش شوته بچه اوچه آش شوته دو رایسه آش شوته. اکی ریال مادرید پفتور رقم چند بود؟ 5 پفتور اکی کی اکی شریف و رقم 3 پفتور اکی ریال مادرید رقم چند بود؟ 4 ریال مادرید 2 رقم 2 پفتور اکی لازر رقم 6 پفتور رقم 4 و 1 و 7 اکی بود؟ 4 نویسشون آوری رقم 4 اکی رقم 2 اکی ریال مادرید اکی اکرام رقم 5 اکی ریال مادرید رقم 4 اکی اکرام رقم 5 رقم 4 ریال مادرید رقم 4 اکی اکرام رقم 5 اکی شریپو رقم 3 اکی لازر رقم 6 اکی اصلا رقم 4 و 7 رقم 1 برادران کی میگیره؟ رقم 1 رقم 1 خولیه رقم 1 رقم 1 اکی لازر دلتی اکی لازر رقم 1 در کارتون اکی زفر 200 روبل پاسو اکی اصلا 4 و 7 گرفتی بچه او چه 300 روبل دیگه پرتو با اکی اصلا و علیکم السلام اکی واسه خوش آمدی اکی واسه خوش آمدی اکی اصلا اول میفهمم سه نول که نیم چانس میبیا یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت سه دیگه آمده که اصلا یه بار میخونیم برادرای عزیز اکی ریال مادرید رقم 4 300 روبل داری اکی اکرام رقم 5 300 روبل داری اکی شریف و رقم 3 600 روبل داری اکی لازر رقم 6 و 1 8000 داری اکی اصلا رقمی 4 و 7 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه حضور و حیثیت اوش باشه رفتیم رقم 1 20 رقم 2 22 تا رقم 3 21 تا رقم 4 21 تا رقم 5 10 تا رقم 6 20 تا رقم 7 رقم 11 رقم 2 که نه نویسونده
Real Madrid. Real Madrid çoğu değil mi sana? Rakami diyor. Ya dakika bачо, чая dakika akay Real Madrid ننویسوندیم. акай Real Madrid бачаҳо ча рақами 2 оз шавата ба 22 оз шава. Real Madrid рақами 2 оз шава. менависем бародарои аз рақаморо. 5 акай Real Madrid пафтор. камерат аз чумон. چی با اکا جان کامرا نیتوه برادر؟ این کامرا جومی دسته آخی برادر رو یه دقیقه برادر رو من کامرا دیگه نمه جنبه شیروی نر رفتیم رقم 6 اکای لازر اکای اکرام رقم 5 پافتور اکای ریال مادرید رقم 2 پافتور اکای شریف و رقم 3 پافتور اکای برادرو اکا مو در رقم میرسه اکای واسه میرسه برای جانولی رقم 1 و 4 برادرو اکای 1 و 4 و 7 برادرو اگر خوشمن نباشه اکای دلیرجان دامیتیم رقم 7 اکی بود؟ اکای اصلا پس میکنی براد اکای اصلا رقم 7 پس میکنی اکای دلیر دامیتیم رقم 7 اکای دلیر دل شمیریم برادرای از رقم 7 اکای دلیر اکای واسه برادر رقم تا بنویس اکای واسه 1 و 4 موندگه 1 و 4 اکای واسه رقم 1 برادر موند رقم 1 کی میگیره ریال مادرید درست نمیسون Real Madrid رقم 1 برادر کی میگیره رقم 1 رقم 1 خولیه اکای واسه رقم 4 رقم 1 برادر خولیه رقم 1 اکای دلیر خطی اکای واسه سموتون پرتوی شیروی نه سمو را می پرتویم اکای دلیر رو مدسمش 300 روبل اکا برادر رقم 1 کی میگیره رقم 1 خولیه شیروی نر می نویسیم رقم 1 خولیه خویشمندو مرحمت رقم 1 خولیه رقم 1 ده برادر یگان خویشمند باشه مرحمت بنویسه رقم 1 اکای لازر رقم 1 اکای واسه سمتا پرتو اکای واسه اکای شورات خوش آمدی براد اکای واسه سمتا پرتو اکای واسه رقم 4 برادر سمتا پرتو اکای واسه 600 روبل اومد برادرای عزیز خاطر برادران میکشیم سومی همه آمد شیروی نر سومی همه آمدگه اکای ریال رقم چند داری؟ 2 اکای اصلا 0-0 داری؟
کدومش که میرسیم شدیم نبنویسیم. رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم. اکای ریال رقم 2800 داری، اکای لاز رقم 1 و 6 7 و 400 داری، اکای شریف و رقم 3 300 روبل داری، اکای دلیر رقم 7 0 0، اکای واسه رقم 4 300 روبل داری. برادرای عزیز کسی میدونه شروع نر اوش شو. رفتیم رقم 1 20، رقم 2 20، رقم 3 12، رقم 4 11، رقم 5 11، رقم 6 20، رقم 7 20. برادرای عزیز رقم 7 رقم 2 رقم 2 رقم 1 رقم 6. بله برادران رقم 6 رقم 2 رقم 1 و رقم 7. برادران 4 رقم وعده کرده خویشمندو مرحمت 900 روبلی بدرویا 20 دا وعده کرده شیروی نر 20 دا وعده کرده 1 6 هردش وعده دیگم که اساس بردار یا کارتر کشون. رقم 3 4 5 خولیه 16 نفر این برادرای عزیز 20 دا 4 رقم وعده کرده 900 روبلی کی میدرویا. رقم 1 2 6 7 1 2 4 نیست برادرو نباشه در 4 رقم میکشیم. رقم 1 2 6 7 در 4 رقم میکشیم برادرو کسی میدونه اما 1800 او شواشه بچه بچه یک کیه 1 2 4 1 2 6 7 1 2 6 7 1 2 6 7 1 2 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 اینجا میشه برادرها کسی میزنه اما 1800 اوشه میخونیم. اکای ریال رقم 2 1800 رو، اکای لاز رقم 1 6 7400 رو، اکای دلیل رقم 7 0 0. کسی میزنه برادرها اوشه. رقم 1 11، رقم 2 22، رقم 6 20، رقم 7 20. رقم 2 برادرها با 22 آش شوته 1800 روبل آش شوه بچه بچه آش شوته. اکای ریال آش شوته بچه بچه می نویسیم رقم را. اکای شریف و رقم 3 رقم 2 پفتار اولیاکا اکرام پست کر او دفت کی بود آخی؟ رقم 1 برادر رقم 1 4 5 6 7 خولیه اکای شورا نگیشته او دفت نیستم دابد برادر می نویسیم رقم را شیروی نه. رقم 4 اکای واسه رقم 6 اکای لازر رقم 1 5 7 برادر رقم 1 5 7 کی میگیره. رقم 5 هم اکای واسه
رقم 1 و 7 موند. اکای شریف رقم 3. رقم 1 و 7 کی میگیره؟ 1 و 7. اکای واسه نوشتم تا رقم 1 و 7. پنج و 3 5 و 4. رقم 1 و 7 کی میگیره؟ برادرای عزیز می نویسیم. رقم 1 و 7 خالیه. اکای واسه 300 روبل دیگه بچه ها چپر تو با کسی نداره. یک هفتش کنه که واسه 300 روبل اومد. رقم 1 و 7 هم برادرها گیره قرطه را کشیم. خواهشمندا مرحمت 300 روبل 1800 روبل بگیریشه. 300 روبل برادرها 1800 روبل بگیریش. کسی خواهشمنده مرحمت. رقم 1 و 7 خالیه. رقم 1 اکای فریدون. اکای فریدون خوش آمدی. رقم 1 اکای فریدون. رقم 7 اکای دلیر. خوش آمده برادرو. رقم 7 اکای دلیر. برادرو عزیز سما را میپرتیم شنا. سر میتیم. اکای فریدون اومد. اکای دلیر جان بچه ها چه تیزش بگیر. 300 روبل اومد. اکای دلیر هم 300 روبل اومد. اینم خاطرت یکی پریگرام. برادرای عزیز سومی همه آمد. چرا نر کس میزنه آشه باشه بچه ها چه. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. میخونید. اکای ریال مادرید رقم 2 3 و 300 داره. اکای شریف و رقم 300. اکای لازه رقم 6 700 داره. اکای واسه رقم 5 و 400. اکای فریدون رقم 100. اکای دلیل رقم 700. برادرای از کسی میزنه و شما رفتیم. رقم 1 11. رقم 2 10. رقم 3 11. رقم 4 23. رقم 5 10. رقم 6 20. رقم 7
رقم 7 برادر 21. رقم 4 ایکیای اکی واسه آش شوه. رقم 4 اکی واسه آش شوه تا برادر با 23,800 روبل داری آش شوه. تمام اکی لازر تمام گب نیست اکی لازر. اکی ریال رقم 2 می نویسیم رقم را شروع نه رقم را می نویسیم. رقم 6 اینی اکی لازر برادر خولیه کدام خوشمنده مرحمت میتونه گیره. رقم 1 3 4 5 7 برادر رقماتو نویسید 4 7 اکی واسه 6 بگی گفته اکی شریف و رقم 6 رقم 1 3 5 7 برادر خولیه خوشمنده مرحمت می نویسیم. اکی شریف و 5 هم بگیر میگه. تمام اکی شریف و 6 و 5 اخته بچه بچه. رقم 1 3 7 برادر رقم 1 3 7 کی میگیره خوشمنده مرحمت. رقم 1 3 7 چند سمای؟ خلصانش می نویسیم برادرای از رقم ها را می نویسیم. اکی شریف و فضل رو 800 اومد. نویسیم 3 و 7 اکی دلیر جون 3 و 7. رقم 1 کی میگیره رقم 1 رقم 1 خولیه برادرای از می نویسیم رقم 1 خولیه. اکی قربان خوش آمدی اکی قربان براتم خوش آمدی. یا اکی قربان مو کم نمو بود اکی واسه رفت سمش اکی کیا لازره آمد رحمت براتشکا زنده باشین اکی لازر زنده باشین برادرها سمو را میپتن رقم های 7 رقم نویستگی چند؟ گفتم کو اکی 6 و 5 اکی شریف و گریف اکی دلیر شریف و وزور 800 آمد اکی دلیر سما پرتو اکی دلیر اکی قربون ما 600 رو بودی اکی قربان جان سمو دامد چهر نه سمو دامد اکی دلیر برادر سمی خودت من پرتو بچه چه اومد 600 رو بود اکی دلیر میکشیم خطره 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم
اکای ریال رقم 2 3000 داری. اکای بوسه رقم 4 1500 داری. اکای شریف رقم 6 5200 داری. اکای دلیل رقم 37 00. اکای قربان رقم 1 300 روبل داری. برادرای عزیز کسی میزنه شیرو نر آش و بچه و چه 800 روبل. رفتیم رقم 1 22 تا. رقم 2 20 تا. رقم 3 11. رقم 4 22. رقم 5 10. رقم 6 21. رقم 7 10. برادرای عزیز رقم 4 برادرها با 22. رقم 1 برادرها با 22. وره کرگان شیرو 900 روبلی. کسی خوشمنده مرحمت برادران 900 روبلی بدروه. رقم 4 رقم 1 دو برفته. اکای ریال اکای قربان اکای دلیر برادران وره ده میدروه 5700 روبل ویگریشه. رقم 6 وره اکای شریفو. رقم 2 اکای ریال 900 روبلی برادران ورش دیگه 900 روبلی. رقم 5 اکای دلیر وره برادران وره 900 روبلی. یکم خوشمن هستی یک 4 ده وره میدونیم بابا این نیست. رقم ها اکای قربان برادری عزیزم اکای قربان رقم دوره کن. رقم 1 اکای قربان های اکای قربان رقم 1 اخیر ده چه و چه. رقم 3 و 7 ده برادران کی میدرو وارده. رقم 3 و 7 5 اکای کیه اخی دلیر رقم 7 واره گفته اکای ریال. رقم 7 هم گرفت. رقم 3 اکای قربان گرفت. ریال نمیشه رقم 7 اکای قربان رقم 3 ده خوش اکای قربان جان 600 سیم دیگه پرتو بچه و چه 600 سیم دیگه. رقم 7 اکای ریال گرفت. اکای دلیر اومد 900 روبل. چند سیم ده؟ رقم 5 واره 5 6 هرچی نه رقم 6 گرفته که اکای دلیر جان رقم 5 اکای قربان 600 دیگه اومد. کی سیم نداره اکای دلیر سیمش اومد. همه دیگه دوره برادران سومی همه آمدگه شیرای نر قرطه را میکشیم. چرا
تمام اکای قربان جان میکشم شب بچه چه همین سوم برادرات مقصد سوم شما حسابتا و ایسو آخه برای چقدر برادرای عزیز مقصد کرال نشوده همه کو 5700 بگیریش برادرای عزیز کاسه میزنه 5700 روبل بچه و چه باشه یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم اکای واسه رقم 4500 داره اکای قربان رقم 1300 اکای ریال رقم 27200 داره اکای شریف و رقم 3 اکای شریف و رقم 6 300 روبل داره اکای دلیر رقم 500 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آش باشه 5700 روبل رفتیم رقم 1 11 رقم 2 20 رقم 3 11 رقم 4 20 رقم 5 10 رقم 6 رقم 6 22 تا رقم 7 رقم 17 تا رقم 6 برادرها با 22 آش شوات بچه وچه 5700 روبل اکی رقم 6 اکی شریفوف آش شوات برادر آش شوات اکی قربان رقم 2 اکی واسه رقم 4 اکی ریال رقم اکی ریال یکم رقم دیگر را بگی اکی شریف رقم 6 اکی ریال رقم تا پیشکی اکی قربان گریف بعدی بار برادر اکی ریال یکم رقم دیگر را بگی رقم 1 3 5 7 خالیه رقم 7 و 5 اکی ریال شریف و 5 بگی اکی شریف و رقم 3 1 خالیه 3 و 1 برادر رقم 1 و 3 را کی میگیره 1 و 3 اکی ابوبکر تی کسی میپرتی اکی قربان چهسو اکی قربان سون پرتی اکی اسکر اکی اسکر کش آمدی اکی ابوبکر سمت پرتو اکی قربان برادر شما هم پرتی اکی با کیه یک سی اکی ابوبکر کسیم نداره که تاوی بینی کسی نداره اکی قربان داره ابوبکر که بسی دوره اکی واسه داره اکی واسه یکی واسه اکی ابوبکر خطی اکی قربان برادر سیموتو نتیستر پرتی بچه بچه افیرم را زاریتش تا پایین کوربورگی برادرو اکی ابوبکر سمت پرت وخی اکی ابوبکر
عمل میکرد و اکای قربان برادرها لایک های باباگی را میمونیم شیرو نر همون لایک های باباگی را برادرها فراموش نمیکنیم اکای قربان جان نپفته بچه و چه آمد اکای ابوبکر آمد برادر عزیز آمد سوی اکای قربان همینجایی اکا جان برادرای عزیز می نویسیم اکای قربان همینجا باشی بنویس برادر رقم چنده اکای قربان رقم دو را برادرها کی میگیره اکای قربان رقم دو را پاس کرد کی میگیره برادرها اکای قربان دیگه نمی نویسه برادرها یگان رو نمیدونم کجا شید رقم دو را کی میگیره رقم دو را برادرها کسی میتونه مرحمت بگیره اکای واسه گب نیست اکای واسه رقم دو میکشیم قرطه را اکای قربان براجان سمتونا پرتو میگم برادر عزیز اکای قربان برادر افیرتونا پیش کنی اکای قربان ای برادرو همه اکای قربان ایتت کدامی افیرت پیش بنویسه برادرو گوی که برادر افیرت پیش کن گوی شایسته رو اومد برادرای عزیز اکای لازرجو اکای واسه برادر اکای قربان رقمش در سمش آمدگی بده برادر جان سمش په هفتگی بده اکای واسه جان بچه چه رقمی درا برادر رول در اکای قربان کیم
اکای قربان برادر اما افیر تا پیش کشیدنار هم مقصد جواب دادن گری اکا چیزی مقصد گفت ده افیر تو خفوه تمام رفتیم برادر اکای قربان ده بنویسید 600 رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادران میخونیم اکای واسه رقمی 4200 روبل داری اکای قربان رقمی 2300 روبل داری اکای شریف و رقمی 65700 داری اکای ریال رقمی 75600 داری اکای ابوبکر رقمی 13600 داری برادرای از کسی میزنه شیرای نر آش و رفتیم رقمی 1 21 تا رقمی 2 20 تا رقمی 3 20 تا رقمی 4 10 تا رقمی 5 20 تا رقمی 6 11 رقمی 7 رقمی 7 برادر 32 تا رقمی 7 اکه اکای ریال براجون رقمی 7 برادر 32 تا آش شو اکای ریال آش شو تا 1800 آش شو تا می نویسیم رقم ها را می نویسیم اکای ابوبکر پفتور 1 3 اکای قربان پفتور رقمی 2 اکای واسه براجون بنویسه برادر ها اکای کی اکای ریال بنویس برادر اکای ریال رقم چنده واسه رقم 4 اکای واسه رقم اکای ریال رقم 7 خوله 75 رقم 6 اکای شریفو همه پفتوره در رقمش اکای شریف رقم 6 اکای قربانم پفتور رقمی 2 اکای قربان پفتور رقمی دیگر پفتور همه را نویسم دی دولار نسیم بابا دیگه همه خرج نتاو خود من میسود نوره کنم ماشا خرج داره بولوگه خرج نیا باشه رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای 5400 داری اکای قربان رقمی 200 خشم بزن برادر شوا رقم 1 21 رقم 2 10 رقم 3 21 رقم 4 10 رقم 5 22 رقم 6
10 رقم 7 12 رقم 5 برادرها با 22 آش شود 1800 روبل داری آش شود رقم 5 اکای ریال آش شود می نویسیم رقم را می نویسیم 70 اکای ریال رقم 750 اکای شریف رقم 6 قربون رقم 2 باشه رقم 4 ابوبکر تفتار همه در رقم های خود شد همه در رقم های خودش هم خبنه هم که یک کپی کرده همه شد تمام گپ نیست قربون 300 روبل اومد 00 اکای شریف و واتساپ دا بنویس برادر سمتا بپرتم واتساپ دا بنویس اکای قربون 300 اومد اکای ابو کیکو ابوبکر 1200 اومد برادرها یک دقیقه شیرای در مقصد ایسنی ورق در گذرانده سیم برادرها هوایی پول توگری کنن تمام چند که این شریفو؟ هنجی سال آمد اکا جان آمد اکای شریف چند سو مبشی داره؟ یا رقم گیری 500 چه خرد داره فرق میشه 0 کنیشه اکای شریف بفسون تا پافتون براد همه توغری شد رقم تمام برادر رو قرطه را میکشیم شیرای نه قرطه را میکشیم گم دوران رفتیم برادر از قرطه را میکشیم بچه میزنم برادر رو باشه تمام اکای شریف زنده باشی برات یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش
6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم. اکای ریال 75 3000 داری. اکای قربان رقم 2 00. اکای واسه رقم 4 600 روبل داری. اکای شریف رقم 6 00. اکای ابوبکر رقم 1 و 3 600 روبل داری. برادرای از کسی میزنه شیران نر اوشا رفتیم. رقم 1 20. رقم 2 12. رقم 3 11. رقم 4 رقم 4 31. رقم 5 20. رقم 6 20. رقم 7 11. رقم 4 برادر با 31 آش شود بچه اوچه اکی واسه آش شود می نویسیم. پفتور باشه پفتور می نویسیم. پفتور باشه پفتور می نویسیم. رقم را شیروی نه رقم را می نویسیم. پفتور اکی ریال 75 75 اکی بوسید حدور های سر نویسید. اکی ابوبکر پفتور 1 3 4 واسه پفتور. رقم 2 و 6 برادرای از رقم 2 و 6 رقم 2 و 6 برادرها کی میگیره؟ رقم 2 و 6 خالیه. رقم 2 و 6 یگان خویشمن هست برادر. رقم 2 و 6 یگان خویشمن هست. رقم 6 اکی واسه رقم 6 هم گیر میگم. رقم 2 رقم 2 و 6 اکی اکرام اکی لازه. رقم 6 رقم 6 برادرای از اکی کی میگیره؟ اکی واسه رقم 6 گیریم. رقم 2 را برادرها کی میگیره؟ اکی اکرام میگیره. رقم 2 4 هم آوه گیریم. رقم 2 را لیش کنه گرفته. برادرها رقم 2 را کی میگیره؟ رقم 2 خالیه. رقم 2 را کی میگیره؟ شیروی نه رقم 2 دیگه خویشمن باشه مرحمت. رقم 2 خالیه. رقم 2 اکی لازر نداتی. کسیم نداره. تمام خد زن به توانم پشته همش خد زنه پلوکی ویکو خد زنه پلیگ لازر که زرندگیو خد زنه یخی با معلوم نمیشه دیگه. خد را تنگ به همشه میکشیم برادرو. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکی لازر بچه اوچه سمش آمد 600 روبل پرت افتاد. بله بوله خزنه زرنده بشه. برادرای عزیز میخونیم. اکی ریال مادرید رقمی 74 75 اکی ریال رقمی 75 2400 داری. اکی ابوبکر رقمی 1300 اکی واسه رقمی 6 و 4 چند سم دور اکی واسه
یک 900 داری اکای واسه اکای لازر رقمی 2 برادر 300 روبل داری. برادر از کسی میزنه شیرونه رو شما رفتیم. رقم 1 11 رقم 2 11 رقم 3 20 رقم 4 11 رقم 5 22 رقم 5 رقم 6 20 رقم 7 21 رقم 5 برادر با 22 آش شوتا بچه های اوچه 1800 داری اکای ریال آش شوتا می نویسیم برادر رقم و پفتار باشه پفتار می نویسیم رقم و پفتار باشه می نویسیم پفتار ریال 75 پفتار می نویسیم برادرم می نویسیم رقم را اکای بکر شانسم دوره نول نول دوره اکای بکر اکای بکر نول نولی بچه های چند نولی میگیری رقم 4 اکای واسه رقم 1 2 3 6 برادرم کیای خوش من 1 2 3 6 رقم 1 2 3 6 رقم 2 لازر رقم 3 اکای کرم بگی گفته اکای ابک رقم 1 3 تا میگیری یا نمیگیری هست گفته تمام رقم 1 6 موندگه 1 6 اکی میگیره رقم 1 6 رقم 1 6 نه اکای علی خان بارا نیسته بچه اوچه بارا نیسته رقم 1 6 موندگه اکای علی خان بگی گفته اکای علی خان 1 6 اسم پارتیا که اکرام 900 آمد یا دماغ اکم اومد اکای کرم اومد برادون سمود اومد اکای علی خانم اومد دو 400 داشته در اینجا اومده رقمی واسه دو رقمی تا 1 800 مونده و پایین دا اومده دو رقمی دیگه گرفت اکای واسه براجون 1 800 بچه اوچه داشتی من یا رقم دیگه گرفتی اکای واسه 1 یا اینه اکای واسه براجون گوش کمارا
2400 من اینجا داشتی براجان 2400 اینا داشتی اینجا دو رقم دیگه گرفتی اکی واسه 64 گرفتی براجان 1800 موند دمیخه 1800 موند من اینجا یه رقم دیگه گرفتی 1500 موند 1800 1500 دیگه پول داری بچه بچه پراوی نه اکی واسه اکی واسه بنویس میکشیم برادرای از خاطر میکشیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 الیو گوش که اکی واسه علیکم بسلام گوش که اکی ای کرام اکا نگو اکای قربان گو اکای قربان خط زدم با من اجراولی به رقمش اکای کی گوش کده برای جمعه اکای واسه 600 روبل داشته 1800 زدی 2400 روبل شد یا رقم من اینجا بازی کردی برادر 64 قطع بازی کردی شد 1800 موند شش چهار اکجان پیش اهمی 64 گرفتی که آخی آخی من یک تا بازی خفضان 64 گرفتی 1800 موند من این اینجا ولی رقم 4 خولی گرفتی 1500 موند آخی گیر حساب که یک بار در یگان جا من اینجا این همین گوش که من همین جایی که گوش کن اکی واسه در وقتی پول زدی رقمی 4 ایت بود تمام دو نبود سوم زدی من با 600 دوری 1800 گذاری 2000 بیا به دفتر مسئولیت گیرم روی کنم اکی چوکه دیسی برادر من همش توش رو خطاگی ایما بوشم میگم خطاگی ایما نک میدم برات خطاگی ایما نیست ایما ما گفته سام کلی خانه بسون تو نوما چیا؟ کلی خان سون تو نوما انا باید اکجان ما در دفتری ما در کذا دورم تو میتونی گیر زبس که پارت در واسه ما تمامیش گاب نیست ما تو در کذا که اومد میامه گرم دندون ویدیو برادر توش تو دفتری ما در هست وقتی ما هوای رو تمام در افیر خوی نشون تیم در همه برادر یک تا ورق نزنم میتیم تمام دوای مالش نه توری های میگه برادر همین توش تو همین میگنیم برادر رو میخونیم اکی ریال رقمی 75 3600 دوری اکی واسه رقمی 4500 دوری اکی لحظه رقمی 200 اکی اکرام رقمی 3600 دوری اکی علی خان رقمی 1600 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آش شورته خودش دکزه تای افیر بیم بگو خودش دکزه بله اکی علی خان بله براجون دفتر دم است افیر دم است برادر لوبای شبو بینه رفتیم رقم 1 اکی واسه بچه و تو یکم بار بازی نکرده سی برادر تیما طرف فریب کنم رقم 1 11 رقم 2 10 رقم 3 21 رقم 4 10
رقم 5 22 رقم 6 20 رقم 7 22 برادرای عزیز رقم 5 و رقم 7 برادران وره کرده اگه خواهشمند باشه مرحمت رقم 5 22 رقم 7 هم 22 اگر برادران هر دی قرطه ایا اودم ده اگر ایش که ندروه سم شده هم برادر تیم اگر گویا که میدروه مرحمت بدروین برادران میدرویم شیروی نر رقم 3 وره بسه اکا اکرام رقم 3 اکا اکرام وره رقم 1 اکای علی خان میگه بگیر تمام اکای علی خان رقم 2 4 6 2 4 6 رقم میدرو رقم 2 اکای لازر نیا ریال مرحمت بدرو اکای ریال زنده باشی مرحمت بدرویم سو رقم 6 4 برادر رقم 6 4 رقم میدرو 5700 روبل برادر ویگریش میشه 5700 رقم 6 4 900 روبلی برادر واره 900 روبلی کی واسه برادر واره مدروی واره رقم 6 هم ریال مادرید واره دا بدرو ما همه رقمو پر شد چور اکی واسه اکی لازر اومد 1500 اکی اکرام 300 دیگه پارتو 1500 اومد 600 دورا علی خان علی خان نو کنی اومد اکا خان یکم رقم یک تمام هم اومد خطانی همه شد خطانی باشه یکی شد همه سوی کدومش میمونه بس میکنه کو همه سوم خط نزنه شد برادرای عزیز سومی هم اومد چرا اینا قرطه از درش میکنیم بکشیم همون نوشم سوم داشته ایشا پایین نمیشه تمام اصلا نیشه خط در اصلا گیری 5700 روبل کسی میزنه برادر آش شوا تمام اکای اکرام جان اومدگی اکای واسه آمد برادر هم آمد سموشون اکای واسه برادر جان وره رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اگر ریال رقمی 7 و 5 6 هم گریف اگر ریال 2700 روبل داری اگر لازر رقمی 2 600 روبل داری اگر علی خان رقمی 1 0 0 اکای اکرام رقم 3 0 0 اکای واسه رقم 4 600 روبل داری برادرم کسی میزنه 5700 روبل آش شو یکم خطاگی نیست برادرم رفتیم قرطه رو هوی میکنیم رقم 1 22 تا رقم 1 22 تا رقم 1 رقم 2 21 تا
رقم 3 20 تا. رقم 4 10 تا. رقم 5 20 تا. رقم 6 21 تا. رقم 7 20 تا. رقم 1 اکی علی خان رقم 1 قدی برادر آش شود تا بچه اوچه 5700 روبل داری آش شود. رقم 1 22 آش شود. رفتیم خب 57 اکی ریال رقم 4 اکی کی رقم 2 لازر نه می نویسیم برادران می نویسیم اکی علی خان تبریک بچه ها چه آش شود تا رقم 2 برادران رقم علی خان آخران بازیم رقم 6 3 اکی برهان خوش آمدی. رقم 6 3 رقم 1 کی میگیره رقم 1 رقم 1 اکی علی خان بعد رقم 1 اکی علی خان رقم کارتون روی کنی سمتون روی کنم رقم 1 موندگه میگیره یک مونده فوز میکنی و سمتون پرتون رو برادرای از می نویسیم رقم را شروع نر 5000 پرتو یک 6 بگی اکی علی خان براجون دیر کردی بچه ها چه بعد دیواره برادر دیر کردی رقم 1 موندگه رقم 1 میگیری رقم 1 خالی هم میگیری رقم 1 بگی گفته تمام اکی علی خان واتساپ تا اتویتی واتساپ اتویتی اکی علی خان برهان پرت افتو میگه سما سنداره اون کس کی سنا داره تمام اول میبینیم اکی برهان جان اول میبینیم اکی جان اکی برهان 1200 سلامات نیولی 5000 پرتو تکلی خان اول میپارتیم شد رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکی واسه رقم 4 300 روبل داری اکی ریال رقم 57 2100 روبل داری اکی لازر رقم 2 300 روبل داری اکی برهان رقم 6 3 600 داری اکی علی خان رقم 1 5400 داری برادرای عزیز کسی میزنه شیرون نر آش شود رفتیم رقم 1 11 رقم 2 20 رقم 3 20 رقم 4 21 رقم 5 22 رقم 6 11 رقم 7 20 برادرای عزیز رقم 5 با 22 آش شود بچه ها چه 1800 روبل آش شود آش شود
اکای لازر رقمی اکای ریالم پافتور اکای لازرم پافتور رقمی 2 اکای لازر اکای ریال رقمی 57 اکای برهان رقمی چند بود؟ اکای برهان 6 4 پافتور اکای الخان رقمی 1 اکای وسی رقمی 4 اکای الخان اسم چه خزانه اکای الخان 100 روبل رفته نویسی 100 روبل و 5 تا پاف میشه رفت رقم چنده؟ آخی اکای کی پافتوره کو ریال 7 5 بله رفتیم برادران میکشیم خاطر همه سندورا اکای علی خان سم تا پافتم برا 100 روبل دیگه بچه ها چند دوری در دست ما 5000 پارتا گفتی برا جان 100 روبل دیگه دوری یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم اکای لازر رقمی 200 اکای برهان رقمی 6300 اکای واسه رقمی 400 اکای علی خان رقمی 100 روبل داری اکای ریال رقمی 75 3300 داری برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر اوش شوشه رفتیم رقمی 1 20 رقمی 2 10 رقمی 3 رقمی 3 30 رقمی 4 رقمی 4 12 رقمی 5 رقمی 5 21 رقمی 6 22 رقمی 7 21 رقمی 3 برادرو بسیح آش شوتا بچه اوچه رقمی 3 بسیح آش شوتا رقمی 3 برادرو 30 تا آش شو اکیه گاب نیست اکای علی خان زنده باشی براد زنده باشی نار اکای برهان آش شوتا براد می نویسیم پافتور اکای برهان 6 اکای لازرم پافتور اکای ریال رقمی 5 رقمی 1 4 برادر یگان خوشمن هسته شروع نرم لایکو رمونه برادر عزیز لایکو رمونش تو بی برادر همه ببینم بدروین لایکو رمونه رقمی 1 4 5 اکای برهان 3 و 6 اکای واسه می نویسیم اکای واسه اکای لازر پارت اف نه 100 روبل آمد اکای جان آمد شمر رقمی 1 4 7 برادرها کی میگیره رقمی 1 4 7 1 4 7 کی میگیره شیروی نر
رقم 1 4 7 خوله. برادر خوش آمده. همه کسا رقم ها را میگیریم. اکای دلیل جون خوش آمده. رقم 7 رقم 1 4 را که میگیره 1 4 رقم 1 4 خوله. رقم 4 اکای منوشیر. اکای منوشیر خوش آمدی. رقم 4 منوشیر. اکای منوشیر او منوشیر. رقم 1 اکی میگره. رقم 1 اکای دلیل قطعه اکای منوشیر شما تونه پرت روی. رقم 1 یکا بگی گفته بولی شما تمام اکای ریال را بگیره. اوی اکای دلیل قطعه اکای کمی پرت روی. تویشون چخیر پرتویم. اکای منوشیر تویشون باوده در واتساپ ما بنویش کارتای دوشنبه سیتی را می پرتون تا. در واتساپ نویش همین نمیره در واتساپ نویش کارتای دوشنبه پرتون تا. 50 سومونه 50 سومونی. اکای منوشیر میگیری اکا. اکای منوشیر 50 سومون بشه. یه رقم بیته گایم. اکای منوشیر بچه ها چه تیسترش گیر. اکای کسو پرتوف مونا. اکای دلیل رو ما 300 روبل. گابزن افیر چند خولی اکای گابزن افیر خوش آمدی برای جان. رقم خولی ولی همه اکای منوشیرمون اگر میگیره برادر مقصد واتساپ دولی نویسه برادر گیره. بازی رقم خولی نیست. اگر نگیره برای جان من همین رقم خولی ولی میشوانه که اکای گابزن افیر همه خیلی هستی که برادر ما همین جودیم. گابزن افیر شیر نر زنده باشی. اوک تمام. نه اوخی اکا من چرا نمیدونم. با پیش زنده باشی گابزن افیر. اکای گابزن افیر اگر خواهی برادر رقم 4 یک کنگیر برادر اگر اکای من چرا سمش اومد برادر میتیمش اگر نه اومد دفع دیگه میتیمش اگر نه اومد رفتن میگیری رقم 14 میشوه اکای گابزن افیر رقم 4 برای کی ولی واتساپ دا ننویسونده مقصد کارتای دوشنبه سیتی دوای می پرتفته. مقصد بوزی رفتن گرده برادر نیستیم.
بازی خنک نشوه. برادرای عزیز رقم 4 خالی یگان خوشمند باشه مرحمت بگیره برای که اکی منچرمون چو تا واتساپ داد ننویسوندک. رقم 4 اکی میگیره. زنگوش بزن سر و سیمه کن. اکی محمد محمد الله اکی محمد الله خوش آمدی براجان. برادر اوه اینا نویسون برادر با فکر ما اوه این همجا نویسون. منو چیر تمام اکجان نکرده چمستی را میپرتم. پنجاه سومانی میشه و کجون 50 سومانی سری رقم اگر خوش زیادتر پارتو بوزی کدام گیر کارتر بوشور میپرتم. تمام اکی گبزن یفیر بچه اوچه یه دقیقه برادر جون نه کارتر شور دیم برادر بوم شوریم نبوشم گب نیست. اکی گبزن یفیر بچه اوچه گبزنی یفیر داتین ایکون میزنم خیلی که نمیدونم برادر گبزن یفیر که برادر گبزن یفیر بچه اوچه اکی منچر برادر نویسوندگی اسم خودت میپرته یا اکی منچر میپرته برادر اکی منچر هم دواتر نویسوند. اکی گبزن یفیر بچه اوچه رقم 4 اکی منچر دا بتیم برادر برای که دا واتساپ نویسوندگی اشیر نار یا دماغ میستی بچه اوچه همین کن با فکرم اکی منچر یک کن بازی میکنه با فکرم یک کن بازی میکنه وای تمام برادر گب نیست اکی تمام قبول اکی گبزن یفیر قبول برات سخن کرد برادر چیزی که شما گوه شیروی نار چیزی که شما گوه برادر که منچری ما کجا رفت اکا جان میگیره ها شما میگیره شما رقم ها میگم تسترش گیره بچه ها چه هم اجده داره همه سمی برادرمون بیاد تمام برادر رو خرطه را میکشیم. اکا جان چه که باید همین واتساپ پرتوی خیلی شما دو محقوله زنده باشین شهر نر زنده باشی براتون رفتیم خیلی که اومده خیلی چک پارتیا با خود نشده دوشنبه سی طرف فقط در روی چکش میبینیم ده چک بیا میفهمیم که سم اومدگی هست رفتیم برادرایت میکشیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7
رقم 4 اکای منچره. گپ نیست اکا جان، افیر در بدرای نباشم این دفعه برادرم چک کنه بعد اما پارتی در واتساپ افیر در بدرای قطره کشیدگیم میخونیم برادرای عزیز، میخونیم شیرای نر اکای منچره 300 روبل داره گفتن میشه. بله برادرها کسی میزنه آش شوا میخونیم. اکای ریال رقم 51 2700 دوره. اکای برهان رقم 63 1200 دوره. اکای لز رقم 2 600 دوره. اکای دلیر رقم 7 00. اکای منوچه رقم 4 300 روبل دوره. برادرای عزیز کسی میزنه شروع نر آش شوا بچه اوچه رفتیم. رقم 1 20. رقم 2 20. رقم 3 10 تا. رقم 4 21 تا. رقم 5 21 تا. رقم 6 22 تا. رقم 7 10 تا. رقم 6 باردار با 22 شاتا بچه اوچه 1800 روبلی دیگه داری اکیای اکای برهان آش شاتا براد آش شوا پفتار باشه پفتار می نویسیم. برهان پفتار رقم 6 بود 6 لحظه رقم 2 اکای منوچهر براد پفتار باشه پفتار بنویس. پفتار اکای ریال رقم 5 هم 5 خولیه که دیدم 5 1 رقم 74 برادر رقم تا بنویس 74 اکیای برادر اوه بنویس اکای منچر برادر ایفیر تا پیش کن نویس رقم تا گفته نویس شاکا جون. رقم 7 اکی بود اکای دلیر براجان پاس کری پرتوفتون ای برادرها دهمی اکای منچر بنویسه گوه یا بازی گذاشت برادر رقم 4 تا پفتار میگیره گوه دیم بازی ده گوه یا برادری میفهمیده که برادرها نویسه. سلام علیکم بگی دیگه و علیکم با سلام اکای جیمی جیمی خوش آمدی. سلام علیکم اکا کار خوبند شکری علام میشه اکای عزیز الله خوش آمدی براد علی و اکا برادر وقتی که شما ایفیر دمه داره همو ایفیر اکو سریرکش کش پیش بیاره ما شما را گفته سم شما دمه ای خفا ده اولی ایفیرتون برای کیم چی نیسونده سه برادر مقصد همه ایفیر وقت سرخه که تگی ویدیو اکو و کش بری پیش بیاره و ایفیر دمونه با آوازی ما قد بقید همین چوت کامیره بی رقم 4 برادر گرفتم تو رقم 6 برید برادر رقم 4 با پفتار میگیره تمام. رقم 4 اکا ایفیرتون التماس پیش کنی مالی رقم 4 اکای منوچر رقم 7 اکی میگیره اکای عزیز الله براجان و علیکت با سلام خوش آمدی برادر رقم 7 اکی میگیره رقم 7 خولیه برادرای عزیز می نویسیم رقم 7 برادرها کی میگیره کسیم نداره نه وظیفه خوبند اکا ماندن وظیفه خوبند اکا ماندن نشده ای
اکای عزیزالله سعید و براجان نشناختم تا بچه و چه نیکیم شکر همان اشتیاق برا زنده باشی. رقمی 7 کی میگیره شروع نه رقمی 7 گیره برادر خاطر کشیم رقمی 7 رقمی 7 رقمی 7 کی میگیره رقمی 7 خولیه اکای منوچر پاس کرد برادر رقمی 7 کی میگیره اکای کی اکای دلیر بود برادر پاس کرده رقمی 7 کی میگیره اکای جیمی بچه او چه بگیر آخر رقمی 7 بازی کنیم خاطر کشیم اخی بازی زور نکستم ندارم خیلی تماشا میکنم چی گفتی اکا گاب نیست اکا جون اکای اودینایف شیر نار گاب نیست براجون تماشا که بچه اوچا همون لایک بومم براجون تمام همون لایک بزن یون باش که شیر نار چوی تلخ تماشا که برادری عزیزم رقمی 7 کی میگیره 1 5 7 چی بوزیه اکای ابوسالی شیر نر برادر بازی ترینکای توجیکی 300 روبل سری رقم 1800 روبل بگیری شای برادر جلانی باشه مرحمت رقمی 7 موندگی های اکای عزیزالله برادر رقمی 7 گیر آخی بچه بودی کنیم خاطر کشم شیر نر یگان خوشمن است برادر رقمی 7 یگان خوشمن است رقمی 7 برادر کی میگیره رقمی 7 دو رقم رقمی 7 کی میگیره شروع نه رقمی 7 خولیه می نویسیم رقمی 7 که لازر داتیم اکی گابزن ایفیر گجو شد گابزن ایفیر گجا شدی بچه او چه؟ گابزن ایفیر ها 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکی برهان رقمی 6 3 2400 داری اکی لازر رقمی 7 2 0 0 اکی ریال رقم 5 1 2100 داری اکی منوچه رقمی 4 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آش شود آش برد همه خیلی ایدن نمیدونم رفتیم رقمی 1 20 رقمی 2 20 رقمی 3 20 رقمی 4 22 رقمی 5 10 رقمی 6 22 رقمی 7 22 برادر رقمی 7 رقمی 6 رقمی 4 بره کرگم 22 ده برادرای عزیز کسی خوشمنده مرحمت بدرویا برادرای عزیز ورش یک اشیروی نر کسی خوشمنده 900 روبلی بدرویا رقمی 4 رقمی 6 رقمی 7 بره کرگی رقمی 4 6 7 باره دیگون کس میدرو برادرای عزیز 900 روبلی باره شیروی نر 5 باره تاکی ریال رقمی 3 اکی برهان باره
رقم 1-2 برادرای عزیز، رقم 1-2 را کی میگیره؟ شیروی نر رقم 1-2 خولیه. نه 100 روبلیه ده 4 6 7 7 برادر مینوس نکنیم سی رقم 53 درم رقم 1-2 دا برادرها یگان خوشمان است. رقم 1-2 برادرها باره کرگن. رقم 1-2 خولیه یگان خوشمان باشه مرحمت نویسه. رقم 1-2 رقم 1-2 را برادرها کی میگیرن نویسه. یک درام نویسونده. ای رقم 53 را نویسونده برادر. رقم 3 اکای برهان. رقم 5 اکای ریال. رقم چنده؟ 6 6 گرفت 6 برادر 3 هم درومه. یگان کش یک تاشه گیرم من یک تاشه میگیرم. برادرای عزیز یگان خوشمن نیست. شیروی نر میکشم برادرو. خرطه را میکشم. ده 5 خرطه میکشم برادرای عزیز. نیسونده امارو. رقم 7 اکی همیشه گوی 7 اکی لازر برادر. رقم 4 اکی کیه منچر برادر. رقم 6 اکی 6 برادر ایشان. انا رقم 5 درآمد 5 اکی کی درآمد ریال درآمد. رقم 3 اکی برهان بود درآمد. رقم 3 ده خفای رقم 6 دامون تی نویسی. نه سر مینوس کردی تمام. برادرها 5 رقم دا میکشم. کسی میزنه شیروی نر و شاشه. میکشم 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 6 خرطه برادرها این امجا میسته حساب میکنیم. دو رقم درآمدگه ها. کسی میزنه برادرها 3000 روبله وشه 3000 روبله کسی میزنه وشه. بله اکای علی خان باره بود بچه اوچه اوجه قرطره کشیدیم. میخونیم اکای منوچه رقم 400 اکای برهان رقم 63500 داری. اکای لازی رقم 700 اکای ریال رقم 5200 روبل داری. برادرای عزیز کسی میدونه شیروی نر آش شو. اکا علی خان بچه اوچه قرطه را اوجه کشیدم براجون. قرطه را اوجه کشیدگیم میریم برادرها. کسی میدونه 3000 آش شو. رقم 3 21 تا. رقم 4 31 تا. رقم 5 20 تا. رقم 6 10 تا. رقم 7 20 تا. اکای منچر برادر با 31 3000 روبله آش شوتا. 3000 آش شوتا برات 31 قطعی آش شوتا. می نویسیم برادر رقم ها را می نویسیم.
هفتو رکای برهان 6 3 می نویسیم رقم 5 اکای ریال چند سوم اکای رومیزه اکای رومیته اکای جان برادر 300 روبل اکای منوچه رقم 1 4 اکای علی خان بچه ها چه 2 7 موند اکای علی خان 2 7 پیش ای خود اکای منوچه نویسند برادر عزیز رقم 2 7 اکای علی خان 2 7 هم بگیری اکا برادرای عزیز رقم 2 7 کی میگیرد 2 7 خولیه رقم 2 7 خولیه اگم خوشمه باشه مرحمت رقم 2 7 کی میگیره 2 7 اکی نادر خوش آمدی برادرای عزیز شیرینان 300 روبل برادر خوش آمدی اکای لازر جان رقم 2 7 گرفت بچه ها چه اکای لازر رقم نگرفته کنده ایش نه اخی دایی رقم نداره همشه نیستن رقم را 2 7 اکای نادر کسی نداره تمام اکای نادر نداره تمام اکای نادر سمتا پارتا شیرینار سمتا پارتا اکای نادر جان سمتا پارتا برا 600 روبل برادر عزیز تسترش گیر بچه ها بازی خنک نشوه کسی میزنه برادرای عزیز آشه باشه روی کردستم تمام براجون قبول های نمیدونم اکای لحظه جان بچه ها چه نمیدونم اکای نادر اگر تیه برادر نمیدونم برادری عزیزم میکنیم اکای 3000 اکای منچیر دار برادر نسومگی شما این نسومگی تمام اومد آیا کنی بینیم اکای نادر اومد شاید نال میکشیم برادرو 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای برهان رقم 63 900 اکای ریال رقم 5 900 اکای منوچه رقم 1 4 2400 اکای نادر رقم 2 7 0 کش میزنه شیرون 1800 اوشا رفتیم رقم 1 10 تا رقم 2 11 تا رقم 3 20 تا رقم 4 21 تا رقم 5 11 تا رقم 6
21 تا رقم 7 22 تا رقم 7 اکه نودیر اکه نودیر رقم 7 برادر با 22 آشوا تا برادر 1800 روبل دوری آشوا پفتور می نویسیم برادرو می نویسیم اکی برهم پفتور اکی کی پفتور اکی ریال یک کشته اکی منوشیر یک چور اکی منوشیر یک چور یا اون تاش خولی موند سرات را بگی تمام اکی علی خان گب نیست اکی نودیر نمیگیرید یا رقم یک چور اکی علی خان رقم 27 اکی علی خان اکی نودیر واتساپ دنویسون تا پارتم اکی نودیر واتساپ دنویسون تا می پارتم اکی علی خان شم تو نپارتو اکی رقم 27 این اکی نودیر اکی نودیر چند بود؟ همون 27 اکی علی خانه اکی علی خان 600 اومد دو معلش اکا جان واتساپ دنویسه روی میکنم اکا ریال مادرید با پیش زنده باشی اکا گردن ایفیر برادر اکا ریال اکا همه با پیش اکا نودیر اکا منوچر اکا علی خان اکا همه برهم برادرای از همه تون با پیش شروع نر اکا نودیر جان بچه اوچه هم واتساپ دا بنویس برادر سوم تا روی کنم اکا نودیر عدل نبنویسه 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکی برهان رقم 6 300 روبل داره اکی ریال رقم 5 600 روبل داره اکی منوچه رقم 6 4800 داره اکی علی خان رقم 27 00 برادرای عزیز کسی میزنه شیرو نر آشا رفتیم رقم 1 20 رقم 2 21 تا رقم 3 11 تا رقم 1 با رقم 2 هم برادر 11 رقم 2 هم رقم 3 هم برادر 11 رقم 4 رقم 4 22 تا رقم 5 20 تا رقم 6 11 رقم 7 رقم 7 برادر 31 تا اکای علی خان آش شوا تا بچه و چه اکای علی خان 31 1800 روبل آش شوا رقم 7 نکیم برام اکای است می نویسیم یه روز ایروی ما گفتی کدام جنگ کدای هفتور اکای علی خان 72 اکای علی خان کی جنگ کدای بچه و چه نفهمیدم اکای برهم هفتور
اکی ریال پافتور اکی منوچر رقم 1 و 4 موندگه اکی منوچر همه پافتور ای بچه اوچه همه پافتور رفته سای رقم 1 و 4 میشوه اکی منوچر اوه اکی علی خانجان بله اکی جان یک از درو مجرور همینجا حقورت اگریف برادر حقورت کده سای مورا علی خان نویسندگی رنگ خود باری من همین نام فامیل درو مده حقورت داره اکی برهان جان برادر 300 روبل پرتو شیرینه اکی برهان 300 اومد همون یک روز چور شد همون اکی نودیر برادر رویش که برادر اکی دجانی بگ و السلام علیکم براتیا و علیکت با السلام اکی دجانی بگ خوش آمدی برات 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 کنی واتساپ ببینیم کی نویسنده اینجا نادران اکی برهان اومد سمش 300 روبل نه کجان هم از حد فویزه هسته یکم قرطه خولی کابینت 14 اکی گبزن یفر زنده باشه اکی جونی بگ برادر ولی رقم خولی نیستن میشه برادر جون ولی اکی نادر برادر من از سوم ترایی که ایسم شیری نه 1800 خط زنشه برادر یه دقیقه بچه و چه همی سومی اکی نادر من روی کنیم شتا بی اسمش برادر که بحث میکنن ایسو سومشون رفتن گیره 1800 خط زنشه اکی نادر براجان اکی چه که در واتساپ نه پرتون برادر اجرا دارن شیر نه 1800 رفته باشه در افیر بنویس که آمد سمون میخونیم اکی علی خان رقم 72200 روبل داره اکی ریال رقم 5300 روبل داره اکی برهان رقمش 6300 اکی منوچه رقم 1 و 4200 روبل داره برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر آش شوشه رفتیم رقم 1 22 تا رقم 1 رقم 2 12 رقم 3 21 رقم 4 20 رقم 5 10 رقم 6 21 رقم 7 رقم 17 رقم 1 برادرو با 22 آش شوات بچه اوچه اکی که اکی منیجر 1800 روبل آش شوات براد اکی علی جان بچه اوچه خود اکی تاون نرسون نگیری رقمشون من زیرم نکنم زیره دیمو این تلفون کمیتره یه همه پافتور هست رفتیم برادرو خیلی کراچی رقم ها همه پافتوره کوبینیم اکی علی خان رقمی 72 پافتور اکی برهان پافتور 63 اکی منوچر 31 پافتور اکی ریال بچه های اوچه چون میکنی رقم تا پافتور میگیری اکی ریال همه پافتور اکی ریال نمیدگی
اکای برهان 1200 اومد. رقم 5 کی میگیره برادرای عزیز؟ رقم 5 خولیه. رقم 5 کی میگیره؟ رقم 5 بگیرید اکای اکرام. اکای اکرام جان برادر اکای ریال پفتار نویسون. برادر اکای اکرام، برادر اکای ریال بود. رقم اکای ریال اکای ریال پفتار موند. برادر زنده باشین شیرای نر. اکای منچر جان بچه اوچه اکای ریال گریف برادر. 1 دقیقه برادر رو رقم خالی میشوه بو. خارطه هم پرمانه خارطه پلاستیکی شونه اکای دو جونی بیگ بچه اوچه 1 دقیقه براجون اکای ریال رقمش پفتار گریف. یکم پفتار کرده بودم تمام براجون. اکای ریال جون نیدم بچه اوچه. رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم. اکای علی خان رقم 72 600 روبل داره. اکای برهان رقم 63 600 روبل داره. اکای منوچهر رقم 14 2400 روبل داره. اکای ریال رقم 500. برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر آش شوشه. اکای گبزن افیر بله براجان آش شوه. رقم 1 11 رقم 2 20 رقم 4 10 رقم 5 12 رقم 5 20 رقم 6 20 رقم 7 22 رقم 7 رقم 7 برادر با 22 شوتا بچه اوچه اکای که اکای علی خان او شوتا براجون. اکای علی خان او شو براد. رقم 2 قدی 22 قدی 1800 او شوتا اکای خان دادو برهان پفتار 6 5 بگیر پاس گفته 5 بگیر گفته. اکای اکرام 5 اخته. اکای اکرام اکای علی خان 72 پفتار. اکای منوچهر برادر رقم 1 رقم 4 کی میگیره؟ رقم 4 خالیه. رقم 4 اکای دجانی بیگ رقم 4 رقم 4 اکای مظفر. اکای مظفر خوش آمدی براد. رقم 4 اکای مظفر. شما گفتم نمیگفتن میگیرم کیه. رقم 5 اکای دجانی بیگ اکای اکرام رقم 5 اکرام رقم 5 اکای مظفر رقم 4 اکای منوچهر رقم 1 شگریف. مظفر رقم 4 تمام اکای علی خان قبول های بچه اوچه قبول های تمام همه رو نمیسونده کسیم نداره. اکای اکرام یک نیم از اومد. اکای اکرام یک نیم اومد. یک نیم از اکای اکرام. اکای به نام بختوار سمی که برادر به نام بختوار اکای کی خدتی؟ اکای مظفر خدتی بچه اوچه به نام بختوار برادر سمی کرای. سیصد روبل فای اومد. اکای اکرام یک نیم از شما هم اگزرونده هم
تمام اکای مظفر 300 روبل. 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم. اکای برهان رقم 6300. اکای علی خان رقم 72800 داره. اکای اکرام رقم 5200 داره. اکای مظفر رقم 400. اکای منوچه رقم 2100 روبل داره. برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر آش باشه. رفتیم. رقم 1 21 تا. رقم 2 11. رقم 3 21. رقم 4 12. رقم 5 20. رقم 6 20. رقم 7 10. برادرای عزیز رقم 1 خاطر رقم 3 برادرو واره کرگم 21 ده. کسی خوشمنده مرحمت واره ده بدرویه. رقم 3 21. رقم 1 21. 900 روبلی کی میدرو برادرو واره ده؟ 900 روبلی واره ده کی میدرو؟ اکا علی خان دو را بگی که اکا علی خان واره شد. رقم 2 اکا علی خان. رقم 1 3 واره کرده. رقم 2 اکا علی خان. اکا کارت زبیربانک یا کارتی ملی. اکا جان اکای رومید. اکا جان کارت زبیربانک هم داریم برادر. کارت این همین نمره دا کارت زبیربانک های. اگر کارت ملی در کار باشه برادر در واتساپ می نویسی. همین نمره دا واتساپ هم هست. می نویسی برادر کارت ملی هم می پرتویم تا. این همین نمره برادر در تگ ویدیو هم هست. در ایجا هم هست. چندی براد 900 روبلی اکای مظفر 900 روبلی برادر وارش دیگه 900 روبل. رومیش اکای رومیش بچه او چه خواهی که اکای علی خم و انگلیسی را او قنم بفهمیم. اکای واسه رقم 4. رقم 7 اکای کی منچیر. رقم 5 6 در برادرو کی میدرو 5 6 همون منچیر با هفته میدونه پس بارا گفته پس ای بارا گفته رقمی چند گریف اکی واسه رقم 4 رقم 4 پس برادر رقمی 4 5 6 یگان خوشمن هست برادر 4 5 6 اکی برهان 6 بارا گیر میگه اکی برهان رقمی 6 رقم 5 4 برادر مونده کی میدرو شیرای نه رقم 5 4 اکی برونجا سمتا پارتو شیر نه او کسی نداره اکی خان داره اکی کی داره اکی من چرم اکی من چرم داره مظفر سه رنگ بود. اکی مظفر رقم چند بود امیدف اکی مظفر میدونی چند بود 4 بود. اکی مظفر برادر رقمی 4 و 5 خولیه 4 و 5 اکی مظفر 4 5 4 5 شیرینار اکی مظفر شیرینار 900 روبلی وارش دیگه 900 روبل بچه او چه 300 روبل پافته 900 روبلی برادر جان اکی برهان 900 دیگه بچه او چه پارتو اکی مظفر برادری عزیزم رقمی 5 4 موندگه برادر جان
خویشمند باشی مرحمت. اکای برهان اومد 900 روبل. برادرها برادر دیگه اشکا نیسته میکشم قرطره میکشم شیروی نر در پند چور خولیه میکشم. بله اکای قربان جان وره برادر 900 روبلی وره اکای قربان 900 وره بیست گفتی سره 1 2 3 6 7 رقمی 4 و 5 اکای قربان پرتو اکای قربان پرتو برا جان سمتا پرتو ای برادرو همه اکای مظفر فهمونه شیروی نر فهمونه شک بگی برادر جان 900 روبلی 300 روبل پرفتایده اکمون اکای بختوار رقمی 4 اکای قربان برادر رقمی 4 اکای مظفر پیشکی گرفته بود برادر سمش آمد اکای قربان رقمی 5 میگیری آرزو کی را بگو با 1800 اکای قربانم اومد اکای قربان جان بچه های چه اکای مظفر برادر سمش آمد رقمی 4 شگریف برادر رقمی 4ش را میگم من میگیرم رقمی 5 تیمتا برادر 1800 سمود آمدگی های اکای قربان جان بچه های چه بنویس 5 اوک تمام 900 روبل دور اکای قربان اکای مظفر آمدگی 900 میکشیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 دقیقه برای کرد بکن برادرای عزیز کسی میزنه 5700 روبل شود نخونیم اکای منوچه رقمی 7 1 1200 روبل دوره اکای برهان رقمی 3 و 6 0 0 اکای علی خان رقمی 2 1500 دوره اکای قربان رقمی 5 900 روبل دوره اکای مظفر رقمی 4 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر 5700 روبل آش شود شیروی نر رفتیم رقمی 1 21 تا رقمی 2 21 تا رقمی 3 11 رقمی 4 20 رقمی 5 12 رقمی 6 21 رقمی 7 10 برادرای عزیز رقمی 1 رقمی 2 رقمی 6 برادرای عزیز رقمی 6 21 های رقمی 2 21 های رقمی 3 رقمی 1 21 های واره شد برادرای عزیز کسی خوشمنده مرحمت واره ده بدره واره برادرای عزیز 2800 روبلی برادرها کسی خوشمنده 2800 روبلی واره ده بدره 261 چورا بگی اکای دیجان بگی یه دقیقه بچه ها چه 2800 روبلی برادرها در رقماتون میدره یا منی اکای دیجانی بگ میگه چورا بگیر رقم چورا کیه؟ رقم چورا کی در اومده گه؟
اکای علی خان برادرای عزیز رقمی 14 متر رقم دا متر رقمی 3 5 7 2800 روبلی برای 2800 روبلی برادران برای یگان خوشمن هست یا نیست؟ اکل دجانی بیگ متروی برادر بعدی برای بگید تمام برادر رقمی 3 4 برادران برای در شیروی نه یگان خوشمن هست علی خان کشش ولی برادر یگان خوشمن یکی متروی یکی یگان خوشمن برای در هست اکل منچر چوه رقم یکش برای در اکل منچر برادر نه بعدی برای کاش بعدی برا بازی میکنیم تمام برجا نباشم کسی میزنه بردارو قرطه را میکشم رقم 1 2 6 را کسی میزنه برادرو 5100 روبل بگیرش میشود اگر دو قرطه میشد برادرای از این مقصد یگان چی نمیگرفتم اگر 1800 روبله هیچ کنه میدرومد 900 روبلی ده برادر 1800 میشید حق نمیگرفتم بچه بچه مقصد میدرومدم برادر فایدش ما بود قریب 17 18 هزار میشید میزده کروک میبرومده میرفته براتو 17 18 هزار بره میشید رقم 1 2 6 نویسندگی تموم رفتیم 1 2 6 1 2 6 1 2 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 قرطه این همجا میسته میخونیم اکای منوچه رقمی 1200 روبل داری اکای علی خان رقمی 2500 روبل داری اکای برهان رقمی 600 برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر 5100 روبل آش باشه رفتیم رقمی 1 10 تا رقمی 2 22 تا رقمی 6 11 تا رقمی 2 اکیه اکا علی خان آشا تا براجان 5100 روبلی دیگه داری بچه بچه من آشا و 22 آشا تا 2 7 اکای کرام رقمی 3 قربان رقمی 4 دجانی بیک تمام اکا علی خان اولی میپرتم براد اولی میپرتم 5000 هفتار مون اکای علی خان برادر رقمی 1 5 6 موند اکای علی خان رقمی 1 اکای منوچیر رقمی 5 6 موند اکای علی خان رقمی 5 6 4 گرفتم اکای دجانی بیک 4 برای خودت گرفتگیم اکای علی خان رقمی 6 و 5 مون 6 و 5 کدوم شبه پرسی میگم کدوم رقم اکای قربان 3 اکای قربان رقمی 3 اکرام 2 7 2 7 اکای دجانی بیک رقمی 4 منوچیر رقمی 1 جانبک 4 دجانی بیک 4 منوچیر 1 اکای علی خان رقمی 5 6 اکای علی خان بچه ها چه نسون تا میپرتم بود اکای علی خان 600 دورا سونش میره و نمیوزی چند سمه پرتش شد
5000 میپرتم. 5000 میپرتی خیلی 1000 سوم دارم. tak منو چیه 900 سوم دارم. جنوبی پرتو قربان اکا علی خان سنتون رفت براجون 5000 روبله روی کردم. 5000 روی کردم. اکای طلب شو امیرو کی باشه؟ کسی نداره. اکای جونی بک بسی بعد بسیار خرشو اکای جون. اکای جونی بک برادر بنامی کسی ما پافتی اکای جونی بک افیر دا بنویس. تمام اومده گای بنام طلب شو اکای جونی بک بنویسی. اکای منچه را دادیم اکای علی خون دادیم. 5000 شده بود. اکای خانه 5000 پافتم. برادران بکشیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونی. اکای اکرام رقمی 27 600 روبل داره. اکای قربان رقمی 3 600 روبل داره. اکای دیجون بیگ رقمی 4 600 روبل داره. اکای منوچه رقمی 1 900 روبل داره. اکای علی خان رقمی 56,000 روبل داره. برادر کسی میزنه شروع نر اوشه باشه بچه اوچه رفتیم. رقمی 1 10 رقمی 2 10 رقمی 3 11 رقمی 4 21 رقمی 5 22 رقمی 6 12 رقمی 7 20 رقمی 5 برادر با 22 شاته بچه اوچه رقم 5 اکای علی خون آش شاته برا جون 1800 روبل دیگه با شاته بچه اوچه آش شوه اما منچه را دادم که نوی توره چو 1000 دارم اکای منوچر بچه اوچه برادر عزیزم شیری نه برادر جان توغری سوکو برادر عزیز ای پوسکه 1000 سوم بنویس چه 1000 سوم آیده 1000 سوم داری برادر تمام 1000 سوم داری رفتیم برادران می نویسیم اکرام 27 پفتور می نویسیم برادران پفتور باشه پفتور نویسی چی با اکا علی خان پفتور اکای قربان رقمی 3 رقمی 4 اکی بود اکای دیجانی بیک برادر بنویس رقم تا اکای دیجانی بیک اکای واسه جان یاد دقیقه بچه اوچه استو اما اکای دیجانی بیک سم داره در دست معوی مقصد رقمش بگیره ایرینا رقمی 6 اکای ایرینا پشکای اکای یاد اما گیستو رقمی 1 اکای منوچیر اکای دلیر خطی اکای علی خان پفتور اکای علی خانم 56 رقمی 4 اکای دلیر میگیری و اکای واسه دتیم 6 5 پفتور گفتم تمام اکای علی خان جون اکای دلیر برادر رقمی 4 تا میگیری و دا اکای کیتم برادر دا هم کامنتر بنویسه اکای دلیر گفته نویسه و یکیش قفوه پفتور 4 گفته سر یا اکای دلیر گفتم اکای دیجانی بیک اما پفتوره
رقم چند نمیسونده 4 3 4 اکی دلیر گیر اختم هر رقم خودش بود اکی جونبک یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت دیر پیش می شود بچه ها وقتی میدروین سرخکی پیش کنین بله برادرای از این اکمون همی طول پفتور نویسونده سای برادر فهم مونشه ایتیرش پیش کنه میخونین اکای اکرام رقم 2700 اکای قربان رقم 300 روبل داری اکای منوچهر رقم 700 روبل داری اکای علی خان رقم 65 2200 روبل داری اکای دجانی بیگ رقم 4300 روبل داری برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر 1800 روبل آشوا رفتیم رقم 1 11 رقم 2 10 رقم 3 22 رقم 3 رقم 4 20 رقم 5 10 رقم 6 20 رقم 7 22 برادرای عزیز رقم 7 قطعی رقم 3 برادرو 22 دا واره کرگن شیروی نر کسی خوشمنده مرحمت بدروی 900 روبلی 900 روبلی برای رقم 3 قطعی رقم 7 لبا یکا لبا علیو پفتور اکا علی خان رقم چند گرفت اگر پفتور 6 و 5 پفتور میگه اکا علی خان نو اکا علی خان چند دور اکا 6 5 بارا نمیره برادر رقم 1 2 4 خالی های اکا علی خان باره می دنیا هم بچه ها چه باره شدگی های باره برادر 900 روبلی باره شروع نر 900 روبلی باره اوک میدونم میگه 100% بچه چی به پفتور میگین اکای دجانی بیک برادری عزیز در ایفیر هم نویسونده است و علیکم با سلام اکا جان در ایفیر هم برادران نویسونده است اینتونا ما در ایجا هم گاو داده استم برادر همون سرخه که تی ویدیو ایکو هوا کش پالنی پیش بیاره و ایفیر دمونه اوود قد به قد ایفیر اوه ها شما قفوی ایفیر ما رقم شما موندگیم شما پادریت پفتور نویسونده است نه اکا جان ما ایرین خوندم گفتم اکایی که در آمدگی های گفتم در رقمش هوا نویسمده گفتم شما قفوی همون سرعه که تگی ویدیو ایکو هوا میکشید آخر اکران دا بره طرف دست راست کشه بیارشه دایی اوگل اکران و ایفیر منیسه پستین هم کل پافتین هم رفته گشت که ابران درمده کشه آخر بیارشه تمام قبول عبرت دوست مایش اکا رقم 4 دمی داره برادر بارش لگه 900 روبلی بوزی چی بارش لگه اکا جان رقم چند تقو باره رقمی 7 3 7 3 برادر تمام بعدی باره اکا جان پیشکی ایفیر تا پیشک بنایست بعدی باره کسی میتونه رقم میگیره مانج برادرای عزیز رقم 1 2 4 خالی های برادر کی میدرو 1 2 4 برادرو بعدی همین بازی یا تاشا ایرین دبته یا تمام قبول ایرین همه جای اپاشکا اکای برادر همه جایی اکای ایرین همه جای اکا جون
برادرها اشکال نیست بره میکشیم 3 5 6 7 میکشیم دو رقم در اومدگی برادرها کسی میزنه 3000 روبله باشه بعدی باره رقم 4 گرد است برای جان رقم 4 3 5 6 7 3 5 6 7 3 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 قرطه بردارن اینجا میسته بخونیم اکای قربان رقمی 300 روبل داره اکای اکرام رقمی 7 00 اکای علی خان رقمی 6 و 5 400 روبل داره برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر آش باشه بچه اوچه اکای جنوبی رقمی 4 بعد افیر بعدی بره اکای منوچه رقمی 1 نویسه رفتیم رقمی 3 12 رقمی 5 21 رقمی 6 20 رقمی 7 21 برادرای عزیز رقمی 5 قطعی رقمی 7 برادرها 21 در بره کرده شیرای نر کسی خوشمنده مرحمت 1 نیم هزاری بره 21 رقمی 7 رقمی 5 21 1 نیم هزاری بره کی میدرویا رقمی 5 و 7 ده اکای منچر میدروی برادر براجون 1 نیم هزار برادر یا میزنی دیگه میخری میگری زندگی 300 5 و 7 برادر کی میدرویا اکای برهان نمیدروی برادر اکای برهان همجا اکای برهان گرفته که رقم سیره بود رقم 1 2 3 4 6 سلام علیکم و علیکم السلام اکای امیر تقسیم کنم کشه بعدی باره بگی چورا تمام برادرای عزیز اکای امیر براد امدروی 1 نیم هزاری برای کی میدروی 1 نیم هزار نیست میکشم در 2 آدم میکشم اکای یو اکای اکرام قطعی اکای علی خان براجون تقسیم کنه مزور اکای قربان 1 نیم هزاری 1500 روبل من میدونم تا تمام اکای قربان بدرو بچه و چه بدرو رقم تا نویس شنقدر درم 1500 روبل بودر 1200 روبل دیگه پرتو اکای قربان 1200 روبل دیگه می پرتوی 300 روبل دوره چورا بگیو که تمام چورا اکسه اکای قربان اکای برهان پل دورا شوخه بره بله اکای شوخه بره رقم 1 2 3 6 خولیه اکای قربان هم اشموش اکای برهان هم 600 روبل مرگه دو سه اکای شوخه 1 نیم هزاری اکای شوخه 1 نیم هزار اکای قربان شانسون 1200 شوخه دو سه شش گیر مگه اکای علی خان اکا علی خان 1100 روبل دیگه پرتو اکا جان رقم 1 کی میگه رقم 1 برهان اکای برهان 6
600 پاپچگی بچه اوچه 900 روبل دیگه پاس رو اکا جون. اکا شوخ تو پاتو شرم دومان دوسته باز بعد واره کم طرف میستی که ما یا بلوان واره کنم کنم که روز بلو دادو واره دو سه تا واره شد اکی علی خان 1100 اومد. اکا الخام ها. نول نول با کیه؟ در شوخا اکی شوخه بچه اوچه سنتا پرتو 3000. برهان اکی برهان چند خیلی دیگه؟ 900 چند 600 اومده گیه 600 900 سن دیگه اکی برهان میبیا. برهان 900 اومد. تمام؟ ها. نومد شراوغان هم اومد. کی؟ شراوغان 3000 اکی شوخه 3000. نول تمام 7 رقم شد. 5 دقیقه چند میشه شد منه 3 رقم برای کرد. دو تا تمام دو تا وارد به درست میگی. برادرای عزیز ویگری شاولی سو میکنیم اومد سمی همه اومد. اکی منچر جان بچه او چه رقم یک نگرفتی اکی برهان مون گرفت برادر وره شیر نر کسی میزنه. حالی برادرها سم شای سو میکنیم کسی میزنه اوش شوشه. اکی شوخه بچه او چه واتساپ کار نکره سای کبرا چی نغمه کردی چی واتساپ ما نگوی چور میکردیم یا خواب بودی کشتگی بود. حالی برادر سلوتی من اشار بچه او چه حالی همه شد رد میکنیم. اکی گرمو شیر نرخ شامد اکی گرمو تو رقم برا کرده اکی شوخه چند قمشه ابرا جان آبشی گفتی؟ بگیش اکی که بای نظام الدین اکا یگان کس برادر حساب نکنه ولی من خودم حساب میکنم چند قمشه بچه او چه سراسی بگی نکنی سراسی بگی عمل شیطان ای برادر های عزیز 7 رقم پرش ای برادر ها حالی حساب میکنیم. رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 حساب میکنیم. یا بر خونیم بای میخونیم برادرو. اکی اکرام رقمی 700 اکی علی خان رقم 56 00 اکی قربان رقم 400 اکی شاخ رقم 2300 اکی برهان رقم 100. برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر حالی حساب میکنیم چند قم میشود. کسی میزنه برادر 9000 روبله آش شوشه 9000 کسی میزنه 9000 روبله گفتی اما اکمان آش شوشه برادر رفتیم. رقمی 1 21 تا رقمی 2 20 تا رقمی 3 20 تا رقمی 4 20 تا رقمی 5 20 تا رقمی 6 10 تا رقمی 7 رقمی 7 برادر 33 تا رقمی 7 کیه؟
акаи икром бародари азиз 9000 рублей ош шавата бародар рақами 7 ба 33 9000 рублей ош шавата акаи икром ош шава акаи икром бародар ин саҳари бародар завтра гашот хитай чи бачаи очава حافظ شوتی خیل ابد میکنه چی یه زفترک میکنه رقمی 7 33 تا آش شوا می نویسیم رقم را 4 اکای دجانی بیک اکای من چه رقم 1 پفتور اکای الخان رقم چنده 2 7 اکای کی بستودم اکای علی خان رقم 6 و 5 اکای علی خان رقم 3 را کی میگیره رقم 3 موندگی ای رقم 3 رقم 3 رقم 3 3 توقع برادر 3 اکای امیر رقم 3 پرت سنتا اکای اکرام 2 هفته اکای اکرام 2 هفته گرفت الیو او لبا گوش که سمکه الیو لبا گوش که است و علیکم السلام اکا کی خدت اکای نوری کم شیری نر اوجا گرفتگیان شیری نر اکا جان یاد اکا استه 600 یاد اکا بینم 600 برهان مبارک شو اکا جان کای پفت شیر نر 923 923 621 1334 برادرای عزیز رقمی پراست اکای گرومو شیری نر اکا جان میفهم بچه اوچه و اکای علی خانه بی پیش ای خودت پفتار نویسون رقمی 6 و 5 اکای علی خانه پفتار نویسون دگه برادر جان به خفگی شوده شیری نر اکای علی خان 600 رو بلوم برادرو کسی به نامی کسی سوم روی کرده بنویسه در افیر برادرای عزیز آدمای نو در اومدگی شیروی نر نویسه برادرو به نامی کی سومتون اومدگی های نویسی سیرا نه اکا جان بعدی باره پفتور نمیشه و اکا جان بعدی باره پفتور نمیشه و یو اکای کی بعدی باره سیتی ست سامان پرتوفتم تمام اکای جان پفتاری باشی بچه بچه قبول ابرچون یاد اک برادر اکای گرام و برادر بعدی باره پفتور نمیشه و اکا جان نکیم او برادر مقصد اگر رقمی به پیش ای بای نویساندن یکون کسی دیگه میگریف من رقمش میدادم نکیم اکای علی خان گفت که دید که رقمش خالی گفت اکا پفتور ته رقمه دادم شه رقمش خالی بود اکا جان اگر رقمش پر مقصد یا بودم دیگه پیش اوای میگریف من در اکای علی خان نمیدادم رقمشه اکای عزیزالله ای ردنوی مودا نوبت میرسه اکای جان خوش آمد شیر نر میرسه اکا جان میرسه ما بله چی که شما زنده باشی اکای نظامیدین اکای نظامیدین نو شیر نر زنده باشی برا جان زنده باشی نمک سر رقمای همه رو نویسوندن یه اکای من چه نو بود 400 داشت خوبینه برادرها کسایی که سوم پفتگن در افیر بنویسن اکای اکرام واتساپ ما دا بنویس اکای اکرام واتساپ دا بنویس بچه اوچه در واتساپ دا نویس شیر نرسون تا خواب کنم روی کنم روا اکای امیر پرتوفت نه برادرای عزیز کسی با کدام نام سوم پرته التماس برادرها در واتساپ در همه افیر نویسه که با نام کی سومتون اومدگی برادرها
دایفیر بنویسه سم آمده که نام مقصد بودموی نو در آمدن برادرو با هم خاطر سمو برادرو نویسه. خیلی اکی کی آمد؟ اکی علی خان آمد. اکی رامیش برادر اکیه برادر به نام قاضی ایویچ اکیه برادر جان بنویسه برادرو. اکی عبدو زبیر برادر خودت کی بچه های اوچه بنویس دایفیر اکیه همی سمو کسیم نداره؟ اکی امیر تمام؟ جا اکی امیر نداره جانی بیک 00 منوچه 400 داره میگه 1000 پارس دانشان سیتی هذه اکی من چرا بولی نبینم اکی من چرا خواهی نیست تایو پرسته اومده است اومده؟ داشت 1000 سوم؟ نه 400 سوم خطی؟ 600 سوم 1000 سوم برادرو می نویسه دایفیر به نام کی سموتون آمده گه شیروی نر دایفیر می نویسه برادرو اکی امیر از نام عبدالزبیر اکی کی جان توغریه برادر اکی امیر آمده سمش 1800 روبل آمده 1600 روبل عبدالزبیر 1600 روبل آمده شاخه ورشید با نه اکی جان نشده 1600 آمده برادر همی اکای یا برادر دیگه مسلم هفتگه تمام قرطر هم میکشیم شیرای نرول دفتر هم میخونیم کسی که برادر رقم شد مثلا رقم رسیدگیش برادر در دفتر هسته اکا سوم هفتگیم مادر نمیرسه اکای رامیز برادر اکای رامی برادر به نام کیای بچه چه به نام کی پفتی میخونیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم همش دوستی حق اکا جان استغفرالله بگو اکا شوخی اکا دیجونی بگ رقم 400 اکا منچه رقم 600 روبل داری 1000 روبل داره اوکی 1000 روبل داره رقم یک گرفتگی کو که منچه 400 روبل داره 600 دیگه پرتاف 1000 روبل شد تمام باید رقم یک گرفت مینوس میکنه 300 روبل اکای دیجون بیگ رقم 400 اکای منوچه رقم 700 روبل داره اکای علی خان رقم 6500 اکای اکرام رقم 400 روبل داره اکای امیر رقم 3300 روبل داره برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آشاور رفتیم رقم 1 20 رقم 2 20 رقم 3 10 تا رقم 4 12 تا رقم 5 21 تا رقم 6 20 تا رقم 7 11 تا یا میدونه کدوم رقم گرفته رقم 5 برادرو با 21 آش شوشه برادرو رقم 5 با 21 آش شو برادر اکی علی خان آش شوته 1800 روبل داری برادرو فقط پفتار باشه پفتار نویسه شیروی نر اکی منچه پفتار گفته بود رقم 1 اکی اکرام 27 بود اکی اکرام پفتار اکی امیر رقم چنده رقم 4 نه اکی امیر علی خان نه امیر 3
اکا علی خان رقم تا براجان میگیری و پاس میکنی چی خیلی میکنی اکا جان 1200 روبل ایمه تمام اکا جان اخیتای بچه ها چه اخیتای تمام قبول های 3 و 4 اکای امیر دا بنویسه اکای امیر 3 و 4 اکای اکرام رقم 2 هفته گرفته کو جانبی پاس اکرام اکای که چند قشه پارتو گفت اکای اکرام 7000 پارتو پرات اکرام اکا جان نه برا جان سمی خطا پافته سم اکای اکرام جان بچه ها چه سمی خطا پافته سم برادر یک دقیقه امیر اکای امیر $1000 اکای اکرام 7000 رفت اکتا اکرام اکای اکرام بگذارم جان 7000 رفت چند سیم دیگهش میمونه باید کنیم برادرها اکای علی خان نمه گرفته رقمی 6 و 5 کی میگیره 6 و 5 6 و 5 کی میگیره برادرها همه اکای کی دا بتیم ما دا بگیرش 6 و 5 تمام وره های نه اکای علی خان برادر رقم تا نمیگیری براجون رقم تا نمیگیری 1800 برادر زدی نو اکای علی خان 1800 خودت زدی نمیگیری رقم 6 و 5 تا نگیری برادر جان پاس کنم برادرو دا تیم و خیمنو برادری اکای عزیزالله دا اکای علی خان پفتور میگرفته تمام ساعت فویز اکای اکرام هست چمیز کرده یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم اکای منچه رقم یک چهار اکای منچه رقم یک برادر جان 700 400 روبل دارن 400 روبل داری اکای امیر رقم 3 و 4 700 روبل داری اکای اکرام رقم 2 و 7 800 روبل داری اکای علی خان رقم 6 و 5 1200 روبل داری برادرای عزیز شروع نر کس میزنه آش شود برادرای که نتونستن رو اومده کده پشت فلوش موندگی باشه دوره کنیش ما رفتیم رقم 1 10 تا رقم 2 22 تا رقم 3 22 تا رقم 4 20 تا رقم 5 22 تا رقم 6 10 تا رقم 7 20 تا برادرای عزیز رقم 2 رقم 3 رقم 5 برادرها 22 تا برای کردم 22 تا رقم 5 رقم 3 برادرها 22 تا رقم 2 برادرها 22 تا 900 روبلی برادرها یگان خوش من باشه مرحمت 900 روبلی بدرویا شش بگیر گفته برادر یه دقیقه بچه بچه اکای علی خان برادر رقم 6 تا برادر نمیگیری برادر نگیری اکای کی دمتیم اکای رومیز دمتیم اکای رومیش دمتیم برا هفتور تمام اکای علی خان رقم 6 اکای علی خان بنویس 6 رقم 2 3 5 برادر تمام 2 3 5 نویسونده رقم 4 بگیر اکای امیر گفته برادر اکای منچه رقمی نگیر میگم رقم 4 گیر میگه ای رقم 4 اما
رقم 1 و 7 کی میگیره؟ 1 و 7 برادر رقم 1 و 7 کیا؟ اکای امیر چند سیم دیگه؟ اکای امیر 200 روبل دیگه پارتو بچه بچه اکای امیر 200 روبل دیگه 900 روبلی وارش لگه شیر نه اکای امیر رقم 4 گرفتی براجون 200 روبل دیگه پارتو بوزیده برادرای عزیز رقم 7 و 1 موندگه 7 و 1 رقم 6 و 5 برادر 5 برادر رقم 6 را اکای علی خان در اومدگه شیروی نار ایفیروتو ما پیش کنی وارش لگه برادرو واره میپرتم براد واره برادرای عزیز واره رقم 1 و 7 موندگه 1 و 7 واره 1 و 7 واره رفتست بله براجون واره رقم 1 و 7 کی میدرویا علی خان این کای واره میگی نمیدونم اکا علی خان برادرای عزیز رقم 1 و 7 کی میگیره 1 و 7 خولیه شیروی نه رقم 1 و 7 خولیه بله براجون 900 روبلی وارش لگه شیروی نار 900 روبلی واره رقم 1 و 7 خولیه خوش من نیست برادرو 1 و 7 خولیه قرطه را میکشم رقم 1 و 7 خولیه برادرو قرطه را میکشم واره اجراد نمیکنیم همه را نویسندگی اسمی کی در کور اسمی کی باید گشیر نرسه قرطه واره کرگه اکای امیر سومی پرتوف اکای امیر جان سوم تا پرتو اکای امیر نمیدرو برادرو اشکا اگر برادرای عزیز اشکا ندروی 3 رقم واره کرگه 2 آدم دیگه بود واره درومدگه برادرو خودتون حساب کنه شیروی نر چی قمشه برادرو 3600 روبل میشه 3000 بگیریش کسی میزنه اوش شوا 1800 روبل برادرو این خودش بود 2 آدم دیگه درومد بود میکشیم اکا علی خان کشون بچه و چه قرطه کشون برادرو می نویسیم شیرو نر لایکای باباگی را مونه برادرو لایکای باباگی را مونه برادرای از یه دقیقه شیرو نر 20 نفر این برادرو با همون خوتیل بعد دیواره اکای امیر برادر سمتا می پرتوی شیر نر سمتا می پرتوی برادر اکای امیر نه پرتوی رقم تا خولی میکنم شیر نر شمس سلام علیکم و علیکم السلام اکای شمس نمیدونم اکا جان برادرو بعدی باره می نویسیم شیروی نر بعدی باره حتما می نویسیم برادرو حالی برادرو در ایفیر 21 22 نفر این بچه های وچه اکای رقم 4 پس رقم چند میکشیم 4 ایسون نکنیم 2 3 5 6 2 3 5 6 2 3 5 6 2 3 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 اینم جمع ایستا برادرای عزیز کسی میزنه برادرو 2100 روبل ویگریش میشه برای که 3 قرطه وارده یا آدم دیگه در اومدگی های بیو
میخونیم. اکای علی خان رقم 65 300 روبل داره. اکای اکرام رقم 2 800 روبل داره. اکای امیر نداره برادرو. اکای امیر رقم 3 برادر 700 روبل داره. برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر اوش شوه 2100 روبل. رفتیم رقم 2 21 تا. رقم 3 20 تا. رقم 5 21 تا. رقم 6 10 تا. برادرای عزیز رقم 2 قطعی رقم 5 با برادران 21 تا باره کردن شیروی نر. کسی خویشمنده مرحمت 1000 روبلی برادرها 1000 روبلی برادر کی میدونه. من رقم 5 این رقم 2 این ای کلت برادرها ویگریش کلان میشه و شیروی نر یگان خویشمند باشه مرحمت برای 1000 روبله ده مرحمت بدرویا. برادرها هیچ کنه باشه شیروی نر همون لایکو را مونه. برادرای عزیز لایکو را میمونیم شیروی نر 22 نفر این برادرها لایکو را مونه. برادرها برای 1000 روبله ده هیچ کنه سر شیروی نر قرطه ده 2 آدم کشون گویا که کش ده 2 آدم میکشون. اکای علی خان قطعی اکای کی باره کرده؟ اکای علی خان قطعی اکای اکرام بنویسه برادرو. اگر گویا که کش ده 2 آدم کشون قرطه را ده هر دو کشون کش سرگیر. اکای شمس گاب نیست. خوش آمدی اکای شمس رقم 3 1000 روبلی برادرو باره بدروی شیروی نر. کاش سه میگی اکای شمس سم تا پارتو براجون 1000 روبلی از سم پارتو کسی سه بگی میگه. گفتم اکا جان اکای شمس دا گرفتم رقم 3 را. رقم 3 را اکای شمس دا گرفتم. تمام اکا جان یه دقیقه. اکای شمس سمش بیا برادران میکشیم. اکای شمس سمش بیا میکشیم قرطه را. اکای شمس بیا سمش هزار 900 روبل اکای شمس 900 روبل دیگه نشه. سه قرطه دا میکشیم برادرای عزیز. کسی میزنه شیروی نر 2100 بدو بگیریش 1000 سومی درومت 3100 چه کسی میزنه برادرای عزیز 2500 آش باشه. یه 2600 روبل برادرها آش باشه. 2000 نه 2500 برادرها آش باشه. کسی میزنه 2500 یا آدم درومت دیگه 2500. ما برادرها یک قرطه نمیگیرم شیرنر برای که 2 آدم درومت یک قرطه نمیگیرم. 600 روبل برادر رنگی برای وای گرفتیم برادرای عزیز میکشیم 2 3 5 2 3 5 2 3 5 برادرای عزیز یک چیز دیگه گفتنیم شیروی نرگی پیش رقم تا گرفتن سم نپرتو برادرای عزیز سم برادرها الدرش میشه و نپرتوی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 قرطه اینجا میسته میخونیم. اکای علی خان رقم 5 300 روبل داره. اکای اکرام رقم 2 800 روبل داره. اکای شمس رقم 3 300 روبل 900 روبل داره. اکای شمس برادرای از کسی میزنه 2500 روبل آش باشه. رفتیم رقم 2 20 تا.
رقم 3 20. رقم 5 11. برادرای عزیز با وارش چرای نه رقم 2 قطعی رقم 3 20 ده با واره چرای نه چیکار کنم اخی بچه های اوچه چیکار کنم وارش دیسته اخی 1200 روبلی برادرو واره شد 1200 روبلی کی میدرویا 1200 روبلی اکالی خان 1200 روبلی واره رقم 2 رقم 3 چی؟ رقم 7 هم بگی گفته های برادرای عزیز 1200 روبلی شروع نه بیگرشی کلون های کی میگیره رقم بو رقم 5 و 7 اکای علی خان رقم 1 4 6 2 7 2 3 2 3 برادر برادرای عزیز رقم 1 4 6 کی میگیره گیر برات اکا جان 6 برات اکا جان 6 و 5 برادر زاین تا 5 گرفتگی اکا علی خان رقم 4 اکا امیر رقم 1 و 6 کی میگیره 1 و 6 1 و 6 اکا امیر 1200 روبلی برادر بره میدونی اکا امیر جان اکا فقط 5 هفته میدرویم تمام رقم 5 را میدرویم گفته رقم 5 را اونجا اکای کی گرفتگی هفته 5 هفته گرفتگی 5 اکا علی خان 900 روبل اومد یاته گرفتگی یاته گرفتگی پول نداشتی اکا علی خان 300 دلار برادرو اکا علی خان بچه های اوچه سمود اومد 900 روبل برادر رقم 5 میگیری و رقم 7 رقم 5 میگیری و رقم 7 اکا جون اکا علی خان 7 بگیر میگه رقم 5 میدرویم تمام رقم 7 رقم 5 6 برادرای عزیز 5 6 1 ده کی میدروه 5 6 1 اکای نودیر برادر میدروی 5 6 را اکای نودیر میدروی برادر 1200 روبلی اکای نودیر برادر میدروی 5 6 را 6 و 5 اکای نودیر میدروی برادر 6 و 5 را 1200 روبلی برای 1200 روبل اکای امیر سم تا پارت و اکای برادرو دامو ایفیر بنویسه برادرو یا ایفروی برادرو قفوی چیه گوی که همین برادرو سموتونا پارت شیروی نار اکای امیر جان چند سم داره 600 روبل دوشکم اومدگی بود تو 300 روبل چند سم اکای امیر 200 روبل دیگه پارتو ریال مادرید نودیر نمی بینی باره اکای امیر رقم 4 برادر عزیز رقم 4 گرفتی شیر نار اکای امیر برادر سوما میپرد برادر 500 روبل دیگه بچه اوچه پرتو اکای امیر می نویسی برادر نمی نویسی شیر نار اکای امیر هم برادر خولی کن رقم 1 6 5 را کی میدروه رقم 1 6 5 برادر رقم 1 6 5 1200 روبلی برای درا بگی درا پارتو اکا جون پارتو اکای امیر جون پارتو شیرینار پارتو رقم 1 6 5 رقم 1 6 5 کی میگیره 6
یک 5 6 دیگه گفته تمام رقم 6 اکی رامیز اکی اردو برادر عزیز ما در فرق نداره برادر جان پروسه برای برادرام میگم گوان که برادر ندرویم برادر پروسه شمسی برد برای خودم بسیار میشم ما برادر حقی که من میگیرم ما سرانو حق من میگیرم نکیم پروسه شمسی برد برای همه آدما بسیار شما ما در فرق نداره اکی علی خان زنده باشی امیر بسو نشی برادرای عزیز همه کسا زنده باشین شیرای نر رقم 6 را کی در آمده گه اکی رمیز برادر سمت همه پرتو یا نه پرتو اکی رمیز سمت پرتو براجان قرطه را کشم اگر نه پرتو برادرو اکی رمیز بنویسه می پرتو یا نه می پرتو اکی امیر برادر خود در آمدگی نیستی هفتگه کی رمیز انجگیر اکی امیر برادر احمق که استی بچه اوچه دو سه رقم شد برادر از میکشیم قرطه را ششه کنم بیستی اکی امیر براجان سم تا حالی تو نپافتی برادر یه ساعت شد مخت اجرات کده شدم پرت افتم سمامو 1200 تو حالی اکی جان میبینم 1200 اومده 00 برادرای عزیز کس میزنه شیرو نر آشوا اکی امیر تو واردن نیستی برادرای عزیز برای که از سهر یا بچه اوچه گفته سمت برادر پرت و شیش تیتی مرا تماشو کرد کلشان سندره کلشان نه باید خوبی اکی پرینس خوش آمدی اکی پرینس خوش آمدی براد رقم چنده 2 3 6 7 2 3 6 7 2 3 6 7 2 3 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 قرطه این همجا میسته میخونیم اکی اکرام رقم 2 800 روبل داره اکی شمس رقم 3 900 روبل داره اکی علی خان رقم 7 00 اکی رامیس اکی رامیس رقم 600 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آش شوشه حالی پول جمع میکنیم برادرو اکی امیر چند سم دوره 700 500 دیگه آمد 1200 دیگه نبونه بسیار تمام دو رقم در اومده گه ها 4 کسی میزنه برادرای عزیز کسی میزنه 4000 روبله آشا بچه چه دو آدم در اومده گه کسی میزنه 4000 روبله آشا باشه ادوشی برادرو رفتیم رقم 2 10 تا رقم 3 22 تا رقم 3 رقم 6 10 تا رقم 7 10 تا رقم 3 برادرو با 22 آش شوتا اکیه اکی شمس 4000 روبله آش شوتا برادر 4000 روبله داری آش شوتا بچه اوچه آش شوا
شمس 3 را گیر گفتای. رامیز 6 را گیر گفتای. 1 و 2 را اکای قربان گیر گفتای. اکای علی خان 5 و 7 را گیر گفتای. رقم 4 را کی میگیره؟ رقم 4. رقم 4 توقع موندگی. 4 توقع. 4 توقع. رقم 4 توقع موندگی برادرو. 4 اکای اکرام. اکای امیر براجان رقم 4 اخته یکم نویستی. اکای امیر 4 اخته برادر. رقم 4 اکای امیر. برادرای عزیز تا برادرو کو سمی زیاتی نپرته شیرای نر سمی زیاتیش که نپرته اکای قربان اومد. نه رقمی علما میگم تو 1 و 2 اکای قربان. رقم 3 اکای شمس نویسونده. رقم 6 اکای رومیز نویسونده. 1 و 2 اکای قربان نویسونده. اکای علی خان 5 و 7 نویسونده. دلش میریم. رقمی 4 اکای امیر نویسونده. تمام شد 7 رقم شد دیگه. تمام. برادر از 1 دقیقه بچه اوچا 1 دقیقه همین سمو را حساب کنم برادرو مقصد کی سم نداره. اکای امیر جان اومدگی. اکای امیر اومدگی. اکای رامیز جان سم تمام پرت شیر نه. اکای قربان اومد. اکای علی خون اومد. اکای علی خونم 600 اومد. اکای قربانم 600 اومد. اکای امیر داره کو 700 داشت 500 دیگه اومد 1200 داره. 1200 داره. بالا ابن کدام سم داره اومدگی نیست دین لبنه بتیشه. اکای من چرا دوره کشی سم شانس میاسه دوره کشی اسمونه. کدام سم داره با درونی دوره دگیره سم شد پارتی میشه رو. رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 کسم نداره. اکای رومیس براجان سم تمه پارتو اکای رومیس. اکای رومیس سم پارت افتم اکا. اکای رومیس جان بچه اوچا دک نام چیه برادر؟ سمود نامده اکا جان سمود آمدگی نیست. اکای رومیس سمود آمدگی نیست براجان. من همجا نگاه کردم اکای قربان آمد اکای علی خان. برادرای عزیز هیچ که برادرو سمی زیاتی نپرته بچه اوچا تا رقم تا نگیری سم تا نپرته برادر کی ریال مادرید رومیز نه رومیش های نوش خیلی اکا جان همون رومیز های رومیش خیلی من اکای رومیش برادر سم تا پرتو گو همون اکای رومیش ها همه دیگه سم داره غیری اکای رومیش. رقم چنده اکای رومیش؟ اکای کی؟ امی کیه؟ اکای عزیزالله برادری عزیزم اکای عزیزالله براجان. اکای اکرام برادر اکای اکرام سم داره بینه. اکای نه برادر اکای منوچر برادر یادمک اکای عزیزالله براجان یکم اکای عزیزالله اکای مو در نوبت نمیرسفته اکای عزیزالله.
واتساپ ختم قفوه چی دو دار نه اکا جان واتساپ ما پیش ایو شیر نر واتساپ دیگه نگاه نکده سام برادر جان برای کی اوسپید نکده سام ای رقم 5 میگه اکای اکرام براجان رقم 800 اکای اکرام رقم 6 ای خودت میشه اکای اکرام رقم 6 ای خودت بیا دفتر خونم اکای اکرام رقم 6 ای خودت روزی اکای اکرام روزی برادر رقم 6 ای خودت ها تمام رفتیم اکای شمس رقم 34600 داره اکای علی خان 5 رقم 5700 اکای اکرام رقم 6 500 روبل داره اکای امیر رقم 4 900 روبل داره اکای قربان رقم 1200 برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر اوشا رفتیم رقم 1 12 رقم 2 20 رقم 3 21 رقم 4 21 رقم 5 21 رقم 6 20 رقم 7 10 بوارش کو رقم 3 4 5 برادرای عزیز رقم 3 4 5 برادرها وارش لگه 900 روبلی کسی جلن دوره مرحمت بدرویا رقم 3 21 رقم 5 21 رقم 4 21 یگان خوشمن است برادرای عزیز یگان خوشمن برادر هسته مدرو یگان کس نباشه برادرها دسته اودا میکشون اکای عزیزالله برادر برادر مدرو یوخی 3 4 5 برادر وارد خوشمن است قرطه کشون کش تمام برادر میکشون کسی میزنه برادر ای برادر حق نمیگیرم اما 1800 کسی میزنه باشه باشه 3 4 5 نویسه سه چهار پنج سه چهار پنج سه چهار پنج 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 اینجا میسته میخونیم اکای شمس رقم 3 4 600 داره اکای علی خان رقم 500 اکای امیر رقم 4 900 روبل داره برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر اوشه باشه رفتیم رقم 3 10 تا رقم 4 23 تا رقم 5 20 تا رقم 4 کیه اکای امیر اوشه و رقم 4 برادر 1800 روبل اوشه و تا رقم 3 اکای شمس اکای ماندگیر اکای منوچه رقم 7 اکای منوچه رقم 7 برادر بعد دیواره برادر نویسوند اکای علی خان یکم رقم دیگر رو بنویس اکای علی خان رقم 6 5 4 1 2 خلیه 2 و 5 اکای اکرام نگریف خد 2 و 5 رقم 2 اکای علی خان رقم 2 رقم 1 6 5 4
برادر اکای عزیزالله نویس اخی برادر نویس رقم تا شعر نه رقم تا بنویس برادر عزیزم شعر نه رقم تا بنویس رقم 4 هم اکای علی خان بگیرین چهار اکای امیر برادر رقم 4 برادر اونجا زین تای یک نمیدونم یک هفته رقمی اکای اکرام یک هفته گرفته گه یک هفته اکای اکرام چرا هفت گرفته گمان چرا گرفته گه اکای من چه گرفته گه 1 5 4 برادرها افیراتون پیش کنه اکای عزیزالله برادر رقم 4 گرفتگن رقم 4 پیش ای خودت گرفتن بعد دیواره برادرها کسی میتونه کدام رقمی را بگیره بچه و چه همین را فهم برادرها بعد دیواره کسی میتونه کدام رقمی را بگیره اکای عزیزالله رقم 1 6 5 خولیه 5 6 اکای اکرام 5 6 ها رقم 1 کی میگیره رقم 1 اکای منوچه رقم 1 هم میگیری علی خون 600 رو بلوم اکای اکرام اکای اکرام جان 100 روبل دیگه بچه چه پارتو رقم 1 بخا اکای بخا سمتا پارتو رقم 1 اختای سمتا پارتو اکای بخا کسیم نداره تمام بله اکای بخا جان 300 روبل بچه چه 300 روبل با کسیم نداره همه دیگه داره همین اکای عزیزالله خودت برادر چند سم پرفتگی بچه و چه سم پرتفتگی یا نه به نام کی پرتفتگی براجان در واتساپ بنویس نمیدونم چند سم پرفتگی نه اکا تمام اکای عزیزالله براجان شهر نر حالی برادر رقم خولی میشود آمد حالی میبینم اکای بخا نه آمده براد نه آمده اولی شونی هوای امرد نپرد پوین اکای ریال نه پرتفته هم برادر شون نه پرتفته اوخی اکای بخا میپرد و اکای جان شون بود نه آمده علیکم بسلام اکای امیر خوش اومدی من توزه هماره گرم کرد گاب نیست اکای عزیزالله گاب نیست براجان حالی به برادر بوزی میکنی اکای امیر چانسون داره رقم داره ولی اکای امیر چانسون داره پل شد باید نیم پرد رقم 1 که میگره رقم 1 اکای بخش شمش نامده هلو رفت 2700 2700 اکای امیر 2700 خرد نشه رو اکای امیر زنم چه خرد میدارم خرد یک بول خرد میدارم دو رفت
یک من اکای ریال باودا رقم یک اخته باشه و چه اکای ریال اخته چون تا پاتو اکای کجون اکجون هولی میشه و رقم هولی میشه و اکجون یک دقیقه ببردارم میشه و رقم اکای امیر خرد نرو تمام بکشم کی مونده گه کشده شمی کی مونده گه بود امیر ابن اخرام بودش که رو دادر خصد داشت امیر تمام اکای کچی با کسون داره سموشون بده اکای شانس بولورایو اکای شانس بولورایو تمام دیگه ایش کسون نداره نه وزیر خونه کتنده اکای اکرام جان برادر اکای کیه وای برادرو در افیر بنویسه اکای بخت جان گوه همو تو افیر تا پیش کن گوه سمود آمدگیه برا جان گوه تا بگی خالی های بله اکای علی خان برادر رقم یک ای خودت اکای علی خان رقم یک در علی خان در بنویس اکای علی خان سم دوره اکای علی خان 300 روبل پارتا بچه چه آخی اکای علی خان نمیگیره همو عزیزالله میگه 3 رقم بارسلون دا بتین میگه بارسلونش که برادر در کجای بارسلون اما خودو چی اکای بخه برادر 300 روبل اینامی کی آمده گه دمایه 300 روبل آمده گه شیروی نر بنویسه 300 روبل سومی کیه اکای اکرام باید ساعت میگه پارتا اکای اکرام باید ساعت میگه پارتا $500 اکای اکرام جان 100 روبل دیگه پارتو تمام اکای بخه آمدگی باشه سمی تمام قرطه را میکشم شیری نر تمام این برادر قرطه را میکشیم رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای بخه را بنویسه رقم یکا اکای منو چه رقمی 700 روبل داری اکای علی خان رقمی 2400 اکای اکرام رقم 56 100 روبل میپرتیه اکای بخ رقمی 1 برادر 00 برادرای عزیز کسی میدانه شیروی نر آش شوه اکای علی خان آمد سمود برادر اکای اکرام اکای بخ را سموش پیشکی آمد برادر جون اکای بخ دادم میشوه اکای علی خان اکای علی خان اما صدای برا جون کشم قرطه را هوی کنم تمام رفتیم رقم 1 اکای علی خان 300 روبل دوره رقم 1 11 رقم 2 22 رقم 3 20 رقم 4 10 رقم 5
11 رقم 6 21 رقم 7 11 رقم 2 برادران با 22 آشواته 1800 روبل داری. رقم 2 با 22 آشواته اکیل علی خان آشواته 5 6 پفتور رقم 3 اکی شمس رقم پفتور اکی علی خان رقم چند چنده؟ علی خان علی خان 2 4 یک پست اکی پفتور اکی منچیر رقم 1 اکی علی خان براجون رقم 1 تامه گیری اکی علی خان رقم 1 تامه گیری براجون 300 رو بخوشت اکی علی خان رقم 1 کی میگیره رقم 1 ها گفته سر رقم 1 هم علی خان ده بنویسه اکی اکرام 700 روبل آمد 5 6 منچیر 7 همه پفتور ایو تقوی پروسه اینمی رقم 1 هم اکی کی گریف علی خان هفت اکی منچیر اکی منچیر برادر سم پرتو اکی منچیر 100 روبل داری بچه و چه سم پرتو اکی منچیر اکی منچیر تمام کشم قطره که تا بودم پرسیدن گیری من جواب نمیگیرم من چرا ندارم فقط 200 مینوس 200 پرت افتون اکی اکلام آمدگه اکی منچیر جان سم تمه پرت و اکی منچیر براتون لبای لبای کشمو رحمت چو سعیدو برادر دایفی نامتون چیه؟ عزیزالله اکا جان در توجکستانه شما در توجکستانه اکا جان شما پروست هیچ دیگه گم شما 3 رقم پروست میگیری باید دیگه که ایفیتون رو پیش کنید بینه رقم خالی کدام هوا گیره شما رقمی که پر هوا میگیره که باید مردک نمیتی رقمش پفتور رفتی سال لوبای رقم برادر خالیش تیم تا میشوه مالی برادر رو پیشکی سم نپرتو شیرنار گرفتم تا میگم تا سم پرتو مالیش مالیش گاب نیست اکا جان مالیش منچر پرتو اکای منچر جون یادم اگه بچه و چه بینم امیره چی؟ تمام گاب نیست اکای میتیم شا اکای منچر چند سم پرفتی بچه و چه چند سم پرفتی تمام پنج آمده بوشه تمام اکای منچر جان بعدی برادر یا بازی دیگه یا بلیت دیگه بازی دیگه میکنی بچه و چه تمام توگریه رفتیم
همه سیم دارم توش هیچ که به سیم موندگی نیست ولی اکای کرام نوبت هم 700 دارم کسی بزنه آش شوا 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای اکرام رقم 5600 اکای علی خان رقم 1 2 4 1200 داره اکای شمس رقم 3 4000 داره اکای منوچه رقم 7 300 روبل دیگه داره برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آش باشه بچه اوچه رفتیم رقم 1 رقم 1 31 تا رقم 2 رقم 2 20 رقم 3 رقم 3 10 رقم 4 رقم 4 21 رقم 5 رقم 5 22 رقم 6 رقم 6 20 رقم 7 رقم 7 برادرها 20 رقم 1 با 31 بچه و چه آش شوته 1800 روبل داری آش شوا اکا علی خان آش شوا برا پفتار باشه برادرها پفتار نویسه شیروی نر بس های تمام اکا علی خان بچه و چه سراز دواتسای ما بنویسیم تا پرتون اکا اکرام پست پرتو تمام با کیای برادرها بازینگر با کیای می نویسیم رقم را پفتار اکای منیچیر رقم 3 اکای شمس اکای عزیزالله برجام چند رقم میگیری بنویس پس گفته سه اکای شمس ما اکای شمس دواسه ما بنویسیم تا پردم ختم اکای علی خان چانسون داره اکای علی خان رام واتساپ دا نویسید برادران سرعت از سموتون پرتون اکای علی خان 3000 اکای شمس 4000 میام برا با کی داره با دیگهش ندارم هیچ که دیگه دم دفتر نداره نه فقط منوچه روز بزرگ فرصت داره منوچه دیگهش ندارم اکای علی خان رفت ایکه شمس دیدیم شمس اکای شمس 4000 دلار دارم چه؟ نه اکای علی خان پفتون اکای بازی تمام شد اکای عزیزالله بنویس برادر رقم تا بنویس 1 2 3 4 5 6 برادر خولیه بنویس اگر جلنگ باشه 4000 اکای شمس 4000 یک دو سه 1 2 3 015 بازی دوره موزی اکای 015 خوش آمدی براد 1 2 3 اکای کی اکای علی خان با اومد پنج شبیدی
رقم 4 کی میگیره؟ رقم 4 اکی کی برادر سمت پارتو اکی عزیزالله برادر 900 روبل پارتو رسکی شیرینر اکی علی خان جان سمتو نروی کرم سم پارتوی برادر بانامی رحمت شو میاوه تمام اکا جان بانامی رحمت شو اکا علی خان زنده باشی اکا جان بازی اگر کنی شیرینر زنده باشی براتی عزیزم رقم 4 کی میگیره شروع نه رقم 4 خولیه رقم 4 کی میگیره رقم 4 رقم 4 دا برادرها یگان خوشمن است رقم 4 اکی دلیر جان خوش آمدی براد الو تبین خیلی نوخی با کی؟ برادرها پول نپارتون سومه پارتون اکا عزیزولو پول تا پارتو کنی بینیم اکی دلیر اومد اکی رحمتشو اومد اکی علی خانم اومد همه شما دیگه نه 100 روبل اکی کی اومده اکی دلیر هم اومده 300 روبل همش 9 بله برادره قرطه را میکشیم بله اومده یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم اکی منوچه رقم 700 اکی عزیزالله رقم 1 2 3 00 اکی علی خان رقم 5 6 00 اکی دلیر رقم 4 00 برادرای عزیز کسی میدونه شیروی نر اوشه باشه بچه اوچه اکی منوچه جان پگه به ساعتی времяи Москва قتی برادر ساعت 11 یا 12 سر میتیم برادر با نصیب پگه بگونی هم با همین ساعت های 5 مسکو قتی با سر میتیم شد بگونیش هم ساعت 5 مسکو قتی رفتیم برادر رو بوی میکنیم رقم 1 10 تا رقم 2 21 تا رقم 3 10 تا رقم 4 11 تا رقم 5 21 تا رقم 6 22 تا رقم 7 21 تا برادرای عزیز رقم با 22 آش شوات بچه اوچه 1800 روبل داری اکی علی خان آش شوات براجان آش شوات رقم ها را می نویسیم شروع نه رقم ها را می نویسیم 7 رقم علی خان 5 6 7 رقم از 1 2 3
برای کار من پس تمام گپ نیست اکای منوچهر زنده باشی برات گپ نیست. رقم 4 و 7 کی میگیره؟ رقم 4 و 7 رقم 4 و 7 یگان خویشمن هست برادر رقم 4 و 7 دا رقم 4 و 7 برادر کی میگیره؟ رقم 4 و 7 برادر خالیه 10 11 نفریم. رقم 4 و 7 خالیه. خوش آمده برادرای از همه کسا خوش آمده. لایکای پبرس که میمونیم برادر رقم 4 و 7 خالیه. 300 روبل برادر و 1800 روبل بگیرشه. رقم 4 و 7 حتی بگی تمام اکی از دوام هستمش. رقم 7 اکی علی خان. رقم 4 رقم 4 کی میگیره؟ رقم 4 خالیه. سلام و علیکم با سلام اکی قربان محمد. اکی قربان محمد خوش آمدی براجون. رقم 4 رقم 4 کی میگیره؟ رقم 4 اومد. بله بله اومد اکی جون اومد. رقم 4 کی میگیره؟ رقم 4 یگان خویشمن باشه برادر مرحمت. رقم 4 خالیه. می نوشیم رقم 4 خالیه برادر از می نوشیم. تمام این خیلی را میگیرم اکا جان. اکا از رو باکن پشنه این بوزش بگیده یاد کرده گه بوزیه اکا از رو سیشه دیگه پارتو یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. اومد نور بخونیم. اکی علی خان رقم 5 6 7 900 دوره. اکی عزیزالله رقم 1 2 3 4 9 9 کس میزنه و شبه. رقم 1 11. رقم 2 10. رقم 3 20. رقم 4 20. رقم 5 32 تا رقم 5. رقم 6 20 تا. رقم 7 22 تا. رقم 5 برادر رو با 32 آش شود تا باشه اوچه 1800 رو بود لودی آش شود.
پفتار باشه پفتار می نویسیم برادر پفتار باشه پفتار نویسه پفتار نگاری خانم 5 و 7 پفتار تمام اکا جان 5 و 7 پفتار اکا علی خان می نویسیم برادر اکا عزیزالله براجان کجا رفتی شیر نر من برادر کفت برار بازی من رفته سه 1 2 3 اکا عزیزالله 1 2 3 رقم 4 6 کی میگیره شیروی نر 4 6 خالیه 4 6 یگان خویشمن است برادر رقم 4 6 شش بگی گفته اکا علی خان 6 رقم 4 کی میگیره رقم 4 رقم 4 کی میگیره یا رقم 4 موندگی برادر در افیر 10 نفریم برادرای عزیز رقم 4 موندگی کی میگیره عزیز زلاکتی قبوزی کنیم همه خیلی اکا جان قطعی عزیزالله یک به یک زده سی اکو خیلی سوزه برادرای عزیز رقم 4 کی میگیره اکا عزیزالله بچه و چه پرت و نحسه دیگه آمد اکا عزیزالله رقم 4 کی میگیره شیروی نه رقم 4 ما گفته اکای قلندر رو شیر نر خوش آمدی براجان رقم 4 برادر اکای قلندر رو اکای قلندر رو 300 روبل بچه و چه سم تا پرتو اکای سعید خوش آمدی برادر اکای سعید خوش آمدی برادر نومرو دا برادر در روی اکران برادر جان انم نومرو در روی اکران بدگی بچه و چه بعد اتای ویدیو نویسوندگی نومر کارتا به نام ابراهیم میبره ده همین نومرو واتساپ هم هست بچه و چه میتونی واتساپ دام بنویس همون براجان نمی اکای عزیزالله برادر خوب الدرش که ایسان چه بچه و چه چیزی که برادر جان خودت گوی بچه و چه ترینکتیجه که چندیه کنشف اکای ترینکتیجه که خوش آمدی براجان 300 روبلیه برادر 300 روبلیه 300 روبلیه برادر اکای سعید جان بچه و چه سم تا پرت و قرطه را کشیم اکای سعید بچه و چه تیزش بگیر برادر قرطه را کشیم اجدر نکنم برادر رو اکا چی شد بازی اکا جان نمی حالی برادر قرطه را میکشم یا برادر دیگه موسوم شپرت یا
گپ نیست بازی شیرنر گپ نیست اکا جان زنده باشی شیرنر زنده باشی برات برادر رقمی 4 خالیه رقمی 4 کی میگیره شیروی نه رقمی 4 کی میگیره او برادرمون با فکرم رفت برادرای از رقمی 4 کی میگیره اکای سعید با فکرم نمیپرته رقمی 4 کی میگیره رقمی 4 برادر خالیه یگان خویشمن باشه مرحمت رقمی 4 ده یگان خویشمن باشه مرحمت همین خیلی ایده نمیدونم اکا رقمی 4 کی میگیره برادر برادرای عزیز رقمی 4 خالیه رقمی 4 کی میگیره 10 نفر این برادر رقمی 4 خالیه رقمی 4 کی میگیره شیروی نر می نویسیم رقمی 4 خالیه اکای علی خان چی میگی بچه اوچا رقمی 4 اکای که دلیر جون اکای دلیر بچه اوچا آش شمادی اخش شمادی برای جون آش شمادی تیم اکای دلیر جون اخش شمادی برای رقمی 4 اخته سما پارت اکای دلیر گفتی اکای کی خاطر خوب آدرش که گفت این خوب آدرش که ایسن کی همین کسی زد آش شما اکای دلیر رومات سومش برادر سومی اکای دلیر رومات میکشیم 0-0 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای علی خان رقم 5 6 5 6 7 1800 رو اکای عزیزالله رقم 1 2 3 0 0 اکای دلیل رقم 4 0 0 برادرای عزیز کسی میدونه شیروی نر اوش باشه 1800 روبل رفتیم رقم 1 رقم 1 22 تا رقم 2 رقم 2 10 تا رقم 3 رقم 3 11 تا رقم 4 رقم 4 برادرو 10 تا رقم 5 رقم 5 برادرو 11 تا رقم 6 رقم 6 برادرو 20 تا رقم 7 رقم 7 برادرو 20 تا رقم 1 برادرو اکای عزیزالله آش شوته 1800 روبل داری برادر آش شوته اکای عزیزالله آش شوه با 22 برادر جون با 22 می نویسیم اکای عزیزالله
پافتور گو خبرت جان رقم اکای عزیزوله پرتو میگه یا پافتور میگه اکا جان پافتور باشه پافتور بنویس اکای علی خان بچه بنویس رقمو تا پافتور خطا میگیری اکای به پافتور گیره آدم پافتور یک هفت رقم 4 برادرها با کی میگیره رقم 4 موندگه شیرای نر گاب نیست اکای عزیزالله گاب نیست براجان زنده باشی برای اوخی شیر نه شوخی میگی میگی پرتو میگی اکای خیال میگی بس کردی خودت برای پرزن بوزی نمیکنی رقم 4 کی میگیره رقم 4 رقم 4 اکای اکرام خوش آمدی براد اکای اکرام تمام اکای عزت الله شیری نره و شوخی کرده با میگم بس کرد شوخی کرده اکای اکرام گرفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت اکای اکرام 300 روبل آمد میخونیم اکای عزیزالله رقم 1 2 3 900 روبل داری اکای علی خان رقم 7 5 6 900 روبل داری اکای اکرام رقم 400 برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر آش شوشه 1800 روبل رفتیم رقم 1 20 رقم 2 10 تا رقم 3 23 تا رقم 4 20 تا رقم 5 20 تا رقم 6 20 تا رقم 7 رقم 7 باشه تا می نویسیم برادرای عزیز رقم ها را می نویسیم پافتور باشه اما پافتور بنویسی پافتور اکا عزت الله یک دو سه اکا علی خان بچه چو کدی برادرای عزیز می نویسیم رقم 4 5 6 7 برادران موندگه می نویسیم تمام اکا اکرام تمام براجون کی؟ اکای عزیزالله براجون من امجا برادر 1800 داری با 3 رقم دیگه گرفتگی بچه برادرای عزیز می نویسیم شیرای نر خویشمندو مرحمت می نویسیم رقم را
گپ نیست اکا جون زنده باشی. رقم ها را می نویسیم برادرای عزیز. کسی کدام رقمی را میگیرم مرحمت بنویسه. علی خان خوش باشی. که علی خان کرده بخی کرده می نویسه کرده رو برای اول. برادرها می نویسیم رقم ها را می نویسیم شیروی نه رقم ها را می نویسیم. ده نفر این برادرها رقم 1 2 3 را گرفتگی هم برادرها رقم 4 5 6 7 خالی 300 روبلی. کسی خویشمنده مرحمت بنویسه رقم شد. رقم ها را می نویسیم شیروی نر. کسی کدام رقمی را میگیرم مرحمت بنویسه. رقم 5 اکای دلیر جان تمام کردم بودی. اکای جان 10 نفر انولی من 11 نفر شد. رقم 5 اکای دلیر جان. رقم 4 6 7 برادرها موندگی های 4 6 7 خویشمند و مرحمت. رقم 4 6 7 رقم 4 6 7 برادران موندگی خویشمند و مرحمت می نویسیم. زنده باشی برات. رقم 4 6 7 برادران کی میگیره رقم ها؟ چه؟ اکا علی خان افتاد چی شد بازی؟ اکای علی خان بچه اوچه رقمی 7 6 4 برادر نمیگیری یکم تشا. اکای علی خان رقمی 5 اکای دلیر گریف برادر یکم 20 منوت چشتگیم بچه اوچه اینم خیلی جداد کده. چانسون دارم 900 روبل داری برادر. 900 روبل اکای علی خان 900 روبل داری. بیدیک شمیده تمام برجا منو گرفتمش. اکای دلیر سوم تا پارتو اکای دلیر جان سوم تا پارتو برات. اکای دلیر سوم تا پارتو. بله براجون گرفتمش اکا جون گرفتمش. شیر نر گرفتمش. اکای دلیر رو ماستی صدر میکشیم برادرای عزیز. کسی میزنه آش شوه. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم. اکای عزیزالله رقم 1 2 3 1800 داری. اکای دلیر رقم 500. اکای علی خان رقم 4 6 7 برادر 00. برادرای عزیز کسی میزنه شیرینر 1800 آش شوه. رفتیم. رقم 1 20 رقم 2 21 رقم 3 11 رقم 4 10
رقم 5 12 رقم 6 10 رقم 7 رقم 7 برادران 22 تا رقم 7 اکه علی خان آش شود تا با 22 برادر 1800 روبل داری آش شود می نویسیم هفتور اکه عزیزالله بچه ها چه بنویس اخی اکه دلیر جان برادرای عزیز نویسه هفتور رقم 5 کی میگیره رقم 5 خولیه رقم 5 برادر خولیه کی میگیره بگیرش گفته اکه عزیزالله اکه عزیزالله رقم 5 هم میگیری بچه چه رقم 5 هم میگیری خواه گفته است اکه جهانزه بچه ها چه خوش آمدی اکه جهانزه برادر یه دقیقه سو رقم خالی میشه برا جان اکه جهانزه رقم اولی خالی میشه همین دستکشون برادر رقم شاید خالی شود 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونید اکای علی خان رقم 4 6 7 900 روبل داری اکای عزیزالله رقم 1 2 3 5 برادر 600 روبل داری برادرای از کسی میزنه و شما رفتیم رقم 1 22 تا رقم 1 رقم 2 21 تا رقم 3 10 تا رقم 4 10 تا رقم 5 11 تا رقم 6 20 تا رقم 7 10 تا رقم 4 برادر با 22 شود رقم 1 برادر با 22 شود رقم 1 1800 داری با 22 شود هفتور گفته کلی خان هفتور هم چی رقم میزنم خیلی یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم اکی علی خان رقم 4 6 7 0 0 اکی عزیزالله رقم 1 2 3 5 1200 روبل داری برادرای از کسی میزنه و شوا رقم 1 رقم 1 برادر 3 ولید ترینکا رقم 2 رقم 2 21 رقم 3 رقم 3 22
رقم 4. رقم 4 برادرها 20. رقم 5. رقم 5 برادرها 20. رقم 6. رقم 6 برادرها 10. رقم 7. رقم 7 برادرها 10. رقم 1 برادرها با 3 ولد آش شوه شیر نر آش شوه. رقم 1 با 3 ولد برادر جان ترینکه آش شوه برادر 1800 داری. کیا؟ هفتور علی خمسه کن 5 6 4 هفتور بیسم هردش هفتور سوم کدومش نداره اکا علی خانجان سوم تا پارتو یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت اکا خان صدر بلومات برادروی از خاطر کشف شیرو نه کس میزنه آش شوه اکا علی خان رقم 4 6 7 0 0 اکا از دلار رقم 1 2 3 5 1800 روبل داری کس میزنه برادر آش شوه رقم 1 20 رقم 2 20 رقم 3 11 رقم 4 20 رقم 5 21 تا رقم 6 10 تا رقم 7 21 تا برادرای عزیز رقم 5 قطی رقم 4 برادرو باره کرگه رقم 4 قطی رقم 5 21 دا باره کرگم ده هر دشکشم برادرو ده هر دشکشم یا دست رقم 4 رقم 5 یکم برادرو یکم رقمی میدروی 300 روبل براجون 300 روبل 1800 روبل ویگریشه هولی برادر باره 900 روبلی بارش لگه اکای عزیزالله قطی اکای علی خان برادرو یکم خارتگی دا میدروی 7 و 5 اوخی 7 و 5 برادرو بارش لگه 7 و 5 7 و 5 برادرو باره 7 و 5 رقم 1 2 3 4 6 برادرو یا اون کس میدرویا اکای عزیزالله براد یکم رقم دا نمیدروی اوخی قطی اکای علی خان یکم رقمی دا بدروی اوخی در دو قارتا کشم مقصد اکای عزیزالله باره برادر جان پول بسیار میشوه پول بسیار میشوه پول بسیار میشوه اکای عزیزالله پول بسیار میشه برادر جان مقصد وارد اگر بود روی برادر شمسی برد بسیار میشه همی یا رقمی در دروی برادر یا رقمی در اگر دروی مقصد 3000 روبل آشی بدن چه برادر 900 روبلی باره میدروی اکای عزیزالله مقصد اگر برادر همه رقم ها پر شود 5700 روبل آشی بدن
5700 روبل میشه اکای عزیز الله. اگر همه بدروه همه رقم پر شد 5700 روبل برد میشه. اکای علی خان برادر اکای عزیز الله خطی برادر اگر مصلحت نی اگر دروه مرحمت دروه. اکای علی خان رقمی 2 گرفت. نه 100 روبلی. یک بگیر گفته تمام اکا جان رقم یک خودم میگیرم. خرطر کشون برادرو خرطر کشون کسی نداره تمام. نه 100 روبلی نیست. اکا علی خان جان بچه و چه نداری برادرم. اکا علی خان 900 روبل پارتو برادر. نه برادر 900 روبل پارت افتی دمو شیری نر من امجا رقم گرفتی وره کره برادرو وره کره 900 روبل پارتو برادر. رقم 1 2 5 7 برادرم من قطر کنکریت نمیشورم چیروی نر کسی میزنه 3500 روبل اوش باشه. 3000 کسی میزنه اوش باشه 3000. اکای جانزیب براد امید رو اختم اینه برادر. اکای جانزیب رقمی 4 در اومد. اکای خان اومد 00. اکای جانزیب 900 روبلی برادر 900 روبلی بره. او نصیب چه 2 مینوت تمام اکا جان گپ نیست. تیسرش که بچه و چه بازی خنک نشوه. پنج یک برادر رقم اختای. اکای سیروج 3 و 6 خوش آمدی. اکای سیروج 3 و 6 وره. اکای سیروج وره برادر 900 روبلی وره شیرینار مدروی. اکای سیروج 900 روبلی وره. اکای سیروج وره دا مدروی بچه و چه و نمدروی همیشه بگو. اکای بانوی بخی دیستم آمد. اکای کیا اومستمش جانزه با سه را بگیرفتم. تمام اکای کی سه را گرفتم. اکای سیروج سم تا پرت و اکای سیروجان سه را گرفتم. آمد اکای جانزه. اکای سیروج خم سه را گرفت. خوب الدرشش کن گب نیست اکای عزیز الله بچه و چه سخن که برادر لوبای این همه حالی برادر خاطر را جمع کنیم تو اینم بس گفتن الدرش میکنیم چه بچه و چه برادر و مقصد
رقم شما میگیره شیرونر بازی را شما میکنی. ای ما یک کارتکشی ای برادر. اکا آلدرش که گو آلدرش میکنم برادر. شور گو میشورم برادر. چی خیلی که شما دا محقله. چند کس برا اکای سیروش سوم تا میپرتوی بچه چه نمیپرتوی برادر. دو آدم باره کرگه رقمی 7 و 5 باره کرگه برادر. 4 رقمی دیگه میدرویه. اکای سیروش میپرتوی بچه چه سوم تا اونه افیرت قفوی. اکای عزیزالله اکای سیروش دا بنویس برادر گو که میدروی گو افیرش قفوی اکای سیروجا. برادر رقمی 6 موندگه یکم کس میدرو برادر رقمی 6. برادر رقم 6 موندگی های. برادر یک کارت دیگه موندگی های 6. اکای سیروش پوشون. اکای سیروش اومد؟ رقم 3 در اکای سیروش اومد. رقم 6 ایش که نیست؟ خاطر هم میکشیم. برادرای عزیز خاطر هم میکشیم. خاطر هم میکشیم بچه ها چا جداد نمیکنیم برادرو. رقم 6 برادرو خالی های. اکای کی منه برادر اکای کی منه خاطر الرش میکنیم اکنیم. ها؟ اکای قربون اومد. های اوخی. اما اکای سیروجه. قربون سیروج. چه جواب گردون و چرا اکا جان جواب گردونم شیر نه چند کس برا چند سون پول برا اکا جان یا رقم در اومدگی نیست اکا یا رقم در اومدگی نیست 4800 روبل برای برادر 4800 روبل کسی زنم میگیره یا رقم دیگه می در اومد 5700 روبل میشد رقم 6 ندر اومده ششگیر اکای عزیزالله رقم ششگیر میگه رقم 6 هم اکای عزیزالله برادرو 5700 روبل ویگرش میشود پول داره که عزیزالله کسی میزنه وش شود کسی زنه برادرو 5700 هم میگیره تایی کش میکنم ویره گرفتم اکای از کی گرفتم رقم 6 برای اکام گرفتم برای اکای عزیزالله گرفتم پلی قلنگ جمع کردی تا چی اکای عزیزالله 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونید اکای علی خان رقم 7200 اکای عزیزالله رقم 51600 اکای جهانزیب رقم 400 اکای سیراج رقم 300 برادرای عزیز کس میزنه شیروی نر 5700 روبل آش شود بله اید نرده برادر گاب نیست نکیم پلی قلنگ باشه آش توی میخریم گو زنده باشی رفتیم برادرو
رقم یک. رقم یک 11. رقم دو. رقم دو 20. رقم سه. رقم سه 11. رقم چهار. رقم چهار برادرها 31 تا. رقم پنج. رقم پنج 10 تا. رقم شش. رقم شش 11 تا. رقم هفت. رقم هفت برادرها 12 تا. رقم چهار برادر با 31 آش شود بچه و چه 5700 روبل داری اکی. اکی جهانزیب آش شود برادر. اکی جهانزیب آش شود تبرجان آش شود. اکی سیروج رقم سه پفتور. گب نیست. تمام گب نیست برادر زنده باشی. یک جهان تشکر. اکی از دولا برادر جان رقم سه را گرفتم پیش خودت. یکون رقم دیگر نویس رسکی بچه و چه یکون رقم دیگر را بنویس. اکی جانزه برادر رقم تا بنویس. اکی علی خان برادر رقماتون را می نویسیم رقم را. اکی رقم سه را گرفتن میگم برادر بعدی واره رقم را گرفتن ممکنه. رقم چهار. اکی یک 5 7. یک 5 7. رقم دو و شش اکی میگیره. دو و شش خولیه. اکی سیروج اومد 300 روبل. اکی سیروج اکی از دولا بچه و چه سم پارتو شیر نر برادر رقم 62. 62. رقم 62 را کی میگیره؟ رقم 62 برادرای عزیز خولیه. رقمش علی خان 2 5 2 6. اکی علی خان 2 6 خولیه. اکی علی خان 2 6. میگیری اکی علی خان 2 6. اکی علی خان اکی عزیزالله برادر سموتون پرتوی. اکی سیروج رقم سه سموش آمدگه. اکی سیروج را اگر اکی عزیزالله میزد ولی پلی قلین خیلش بود میبرومد. اومد پلی اکی کی عزیزالله 900 روبل. من بچه گانده ریسک میکرده اینکی گرد ده لبای اکی علی خان رقم تا گرفتون بچه و چه رقم 2 6 اخته سوم تا پرتو اکی علی خان. اکی جان سوم تو پرتوی. اومد اکا بله اومد اکا جان اومد. شیری نر اومد. سمود اومد براتی عزیز. اکی خانم اومد. میکشیم بالا قطعه را میکشیم.
یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت اکای شیراز رقم 300 اکای عزیزالله رقم 15700 اکای جهانزیب رقم 45400 روبل داری اکای علیخان رقم 2600 برادر عزیز کسی میزنه شیروی نر اوشا بشه اوشا 1800 روبل رفتیم رقم 1 20 رقم 2 11 رقم 3 20 رقم 4 20 رقم 5 21 رقم 6 11 رقم 7 رقم 7 10 رقم 7 10 اوشا که اکای عزیزالله اوشا براجون 3 قطعی 1800 روبل اوشا تا اکای شلو رقم 3 رقم 3 اکای علیخان پافتور اکای عزیزالله همه پافتور های آرام دفتر هم بگیرم همه پافتور های اکای شیراز بچه اوچا پرت و کشی جو تاک پرت و براجون بودی کرنگی رو خی مقصد بحثی شما نمیگیرم در راه قرطه کشیدن میگیریم هر شما اکای خانم آراش گفته تمام آراش عزیزالله کسی میزنه برادر اوشا شلوی نر جمشید حمد اکای سلام و علیکم با سلام اکای جمشید خوش آمدی اکای جمشید جمشید اولیمو خوش آمدی براجون یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت اکای سیروج رقم 300 اکای علیخان رقم 2600 اکای عزیزالله رقم 157 روبل داری اکای جهانزیب رقم 4100 روبل داری کسی میزنه برداره واشا رفتیم رقم 1 11 رقم 2 20 رقم 3 رقم 3 31 رقم 4
21 رقم 5 11 رقم 6 20 رقم 7 10 رقم 3 برادر با 31 آش شود 1800 روبل داری آش شود اکی که اکی سراج آش شود براد اکی علی خان گفته که همه قصه گفته برای خرید تو جان کن می نویسیم پفتور علی خان اکی سراج پفتور اکی عزیزالله بنویس اکی عزیزالله بنویس رقم تا شیر نر اکی جوانزه برادرو می نویسیم 1 5 7 پفتور اما برادرو اما اکی جوانزه بگوی ایفیرش پیش کنه برادروی عزیز اکی جوانزه بگوی ایفیرش پیش کنه برادرو ایفیرش خفوه چیه رقم 4 اکی جوانزه پس کدی چو کدی بچه اوچه بنویس اوخی رقم 4 هم اکی عزیزالله گریف اکی عزیزالله 300 روبل دیگه بچه اوچه پرتو 300 روبل دیگه پرتو اکی عزیزالله 300 روبل دیگه پرتو اکی سراج اکی عزیزالله گریف یا اکی عزیزالله تشنه ایم روزی بده کنم اکی علی خان دا آخر براجان چکلی گفتی که من قرطوه بگیرم خالی میشه چی 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکی علی خان پرتو 600 اومد کی؟ دواسب بنویس جوانزه دواسب بنویس اکا اومد سمی بیم رحمتو اکی و اومد بیا بخون میخونه اکی سراج رقم 3500 داری اکی علی خان رقم 2500 اکی عزیزالله رقم 1 5 4 7 برادر 00 کسی میدانه شروع نراش شود کی؟ علی خان دو بار پفت میگم؟ نه بین دو بار پفت خب بین بله بله اکا علی خان دو بار اومدگه شیر نر 20 دو بار اومدگه اکا علی خان بله براجون رفتیم رقم 1 20 رقم 2 10 تا رقم 3 20 رقم 4 11 تا رقم 5 21 تا رقم 6 رقم 6 32 تا رقم 7 21 تا رقم 6 اکیه اکا علی خان او شوا تا بچه اوچه 1800 روبل داری آش شوا اکا سروج پفتور اکا جاموزه واتساپ دا بنویس اوخی بچه اوچه واتساپ دا نویس
پافتور اکای علی خان 25 اکای کی پافتور میکنی اکا بسته چو ای یک بایم بوزی میکنه 1 5 7 کمون گانده بوزین گرای نویستم رقمی 4 اکای سیروج 4 اکای سیروج رو بنویسید برادر یه دقیقه شیرو نرمه پلی اکای پارتویم اکای جهانزی با پنج صده اینا اکا جان سمد رفت اکای جهانزی بینا رفت سمد از لو پول شما اومد برادر رو خطر هم نکشیم اکای جهانزی سمد رفت بچه چه سمد رفت نویس بله بله اومد سم اومد براتو رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 چه میخونیم برادرو اکای سیروج رقمی 3 و 4 900 روبل داری اکای علی خان رقمی 2 و 6 1800 روبل داری اکای عزیزالله رقمی 1 5 7 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه اوش شوا رفتیم رقمی 1 11 رقمی 2 20 رقمی 3 22 رقمی 4 11 رقمی 5 20 رقمی 6 20 رقمی 7 رقمی 7 32 اکای از الله شو 1800 روبل شو پافتور باشه پافتور می نویسیم پافتور اکای سیروج پافتور علی خان اکای از زوله گوی ایفیرشا پیش کنه شیروی نهار از اکای از زوله گوی ایفیرشا پیش کنه پافتور یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت اکای سیروج رقمی 3 و 4 300 روبل داره اکای علی خان رقمی 2 و 6 1200 روبل داره اکای عزیزالله رقمی 1 5 7 900 روبل داره برادرای عزیز کسی میزنه اوش شوا
اکا علی خان نفهمیدم بچه ها چه رفتیم رقم 1 20 رقم 2 22 تا رقم 2 رقم 3 یا 12 رقم 4 10 رقم 5 10 رقم 6 10 رقم 7 21 اکا علی خان رقم 2 برادر آش شوتا 22 قطعی 1800 روبل داری آش شو اکا علی خان رقم 3 اکای سیروج پفتور رقم 4 کی میگره رقم 4 خولیه رقم 4 درگان خوشمان هست رقم 4 اکای عزیز خوش آمدی براد رقم 4 اکای عزیز خوش آمدی براد اکای عزیز بچه اوچه سمتا پارتو اکای عزیزالله براجون اکای عزیز یکم گریف بچه اوچه اکای عزیز یکم گریف اکای عزیز جان سمتا پارتو چورا دا عزیزی خوله توی بری بولو بی عزیزالله رقم چه گرفته پفتور 3 رقم 1 5 7 همون رقم همون رقم خلاصه اکای عزیز دیگری اکای عزیز اومد 600 روبل اومد 300 روبل دورا میکشیم خرطه را 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 6 7 میخونیم اکای سیروج رقم 300 اکای علی خان رقم 26 2400 داری اکای عزیز رقم 4 300 روبل داری اکای عزیزالله رقم 15700 برادرای عزیز کسی میزنه واش شوا رفتیم اومد اکا جان اومد اکای عزیز اومد سمود رفتیم رقم 1 20 رقم 2 10 تا رقم 3 22 تا رقم 4 10 تا رقم 5 11 تا رقم 6 20 تا رقم 7 12 تا رقم 3 برادر با 22 شوا تا بچه و 4800 روبل داری اکای سیروج شوا می نویسیم رقم را همه پفتور اکای از دلو کسیم ندارو همه پفتور او سیروش 3 بهش عزیزی خالی 4 اکای از دلو رقم خودش پفتوره حالا دیگه خط رفتن گریزشه رقم 26 کسیم ندارو وقت بزنیم نو خیلی 600 نفر
کی؟ عزیزالله اکای عزیزالله بچه ها چه سمت پرتو شیری نرو سمت پرتو براجون اکای عزیزالله 900 روبل پرتو برادر اکای عزیزالله برادر سمت پرتو اکای سروش دورا 1800 اکای عزیزالله برادری عزیزم اکای علی خان شعری نر زنده باشی اکای علی خان خودی خرید هم باشی اکای علی خان خطاب پل قلیم جام داری چی؟ رنگ اکای عزیزالله اکای عزیزالله اومد سمش پل قلیم جام کنیم سه بارا نه اکای جون اکای جانزه بارا نیسته بچه بچه بارا نیسته برا جون باید رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 بخونیم اکای عزیز رقم 400 اکای سیروج رقم 3 و رقم 3500 داری اکای عزیزالله رقم 15700 اکای علی خان رقم 26 1800 روبل داری برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آشا بله بله اکا جون اکای عزیزالله آمد اکا جون آمد رقم 1 21 تا رقم 2 11 رقم 3 21 تا رقم 4 22 تا رقم 5 20 تا رقم 6 20 تا رقم 7 21 تا رقم 4 برادرها با 22 آش شود تا بچه 1800 روبل داری اکیای عزیز اکای عزیز آش شود تا اکای عزیز خولی دوست عزیز اکای عزیز پفتور علی خان شده دو چنده اکای علی خان دو برادر پس بود برادری عزیز پفتور اکای سیروج اکای علی خان بینون برادر رقم 2 چند بود برادر یکی رقفا کنون بینون پفتور 5 7 تمام براجون رفتیم پفتور اکای علی خانم اکای عزیزالله براجون سون داره اکای عزیزالله کسی نداره اکای عزیزالله سون تا پرتو بچه اوچه
همین برای اکای عزیزالله من همین اما میشورم شیر نر برای که اکای عزیزالله ضرب داره که من همین شور گفتم ایستا صدر بلو آمد آمد اکای عزیزالله سوش هفتور همه نیستم دارم یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم اکای عزیز خولی برادر رقمی 4500 داره اکای عزیزالله رقمی 15700 اکای سراج رقمی 3200 روبل داره اکای علی خان رقمی اکای علی خان رقمی 26200 روبل داره برادرای از کسی میدن شروع نر اوش شوه رفتیم آمد اکا جون آمد رقمی 1 12 رقمی 2 21 رقمی 3 10 رقمی 4 20 رقمی 5 10 رقمی 6 22 رقمی 6 رقمی 7 10 رقمی 2 برادر با 22 آش شوه تا بچه اوچه اکا علی خان آش شوه 1800 روبل داری آش شوه پفتور اکا عزیز پفتور سراج پفتور اکا علی خانم اکا علی خان پفتور کنم بچه اوچه اکا عزیزالله هم پفتور نویسون در کود آقا نوشته اکا علی خان نفهمدم بچه اوچه خطی کدام شخه میگی برادر عزت الله را شه میگه اکا عزت الله بچه اوچه نحسه دیگه پرتو بچه اوچه عزیز علی خان هسته اکا علی خان میگیرم اکا علی خان میگیرم و پفتور گفت کو رقم 2 باشه اکا علی خان یکم نویسون بود اکای عزیزالله بچه اوچه بازی میکنی با برادر بازی کنی شیر نر سمتا پرت آخی تمام برای سمتا پرتو شیر نر پفتور گرفتم بچه اوچه سمتا پرتو ما پاس میکنیم اکا سراج نشه بازی بکنیم چی با اکا علی خان برای ما تنظیم
نه فهمیدم اون چی واقعی شخه برای چی نگاه نمیکره اکرانه اوخی اکای شعبچه گفته سای اوخی اکای عزیزالله برادر عزیزم تیسرک بگی بچه و چه قطر تیسیز کشیم شیرنر همین شاقم دودیم دا اکای نه فهمیده دیگه آوازتا میگه اکای عزیزالله بچه و چه کجا شدی؟ خوش بود اکای عزیزالله چیکار کردی برادری عزیز؟ اکای علی خان اکای عزیزالله سرازیمه کردی بجای در کارت پارتی در نمره تلفن پارت افسما تلفن داشته ها؟ نمره تلفن داشته اکای علی خان اوه سرازیمه نکرد در نمره تلفن پارت افت سما در نمره تلفن پارت افت بجای در کارت پارتی در نمره تلفن پارت افسما اینا سراسیمه نکشه گفتم همین سراسیمه کدیشه زیربنگ رفت های توغریه اکای ارز جان بچه چی را میگی زیربنگ رفت های میگی برا جان چی را گفتی اکای نفهمیدم اکای ارز جان برادر کدام زیربنگ که میگی اکای عزیزالله براجان در نمره تلفن پافتی کسما گاب نیست برات قبوله اکا جان قبوله در نمره تلفن پافتی قبوله براجان 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای علی خان زنده باشی اکای عزیز رقمی 4200 داری اکای سروج رقمی 3300 روبل داری اکای عزیزالله رقمی 15700 اکای علی خان رقمی 26600 روبل داری برادرای عزیزم که زنده و سربلند باشین شیروی نرم من برادرو کسی میزنه اش شوا برادرای عزیز شوخی میکنیم میخندیم زنده باشین همه کسی برادرای عزیز رفتیم رقمی 1 20 رقمی 2 21 تا رقمی 3 21 تا رقمی 4 پلی اکای کرک زمودگی نیسته اکای علی خانه اکای علی خان براجون 1800 تا نگذروندیم برادر عزیز رقمی 4 20 تا رقمی 5 رقمی 5 برادر 31 تا رقمی 6 21 تا رقمی 7 رقمی 12 رقمی 5 برادر با 31 آش شوا 1800 روبل داری آش شوا اکای علی خان بچه بچه 2400 داری اکای کی چی؟ اکای سیروج اکای سیروج 900 داری برادر عزیز بخشش برادر پول برادرمون نگذرونده ایسی ده بخصد پولی دفتر دورق ایسی بگذرونه برادر پولی یگان کسی همون جناب شب بچه و چه بخشش شیروی نر اکای علی خانجان قطعی اکای سیروج برادر خیلی بخشش شیروی نر برادرمون ایسی ده نگذرونده سر و سیمش کردیم برادر سمی همه جای اکای علی خان خند و لگمونه دیگه اکای کی گیر آخی اکای کی اکای عزت الله برادر 1800 بریدی بله اکا جان بریدی شیر نر بریدی رقم تا پفتار میگیری
باز از لو بودم هفته رقم سه اکای سیروج هم گرفت. هفته خسته باشم. اکای عزیزم پفتور. اکای علی خان پفتور میگیری؟ پفتور اکای علی خانم. پفتور گفته ها پفتور همه پفتوره. اکای علی خان نرسوندگی اسمش نوایت بودی. رقم سه یا؟ یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت. برادران یه دقیقه شیرو نرم سمورا گذارم ما بریدم. بله بله اکا جان بریدی شیری نر بریدی اکا از الله برادرم بریدی. ردنوی جان یگان کانال فروشی نیستی. اکا جان کانال فروشی شیر نر نمیدونم برای جان او را دیدن اکا برادری از بس هم دا بنایست بچه اوچه مسلحت میکنیم. اکا موز تار برادر بس هم دا بنایست. تمام میخونیم برادرو. اکای از رقمی 4 900 روبل داری. اکای سیروج رقمی 3 600 روبل داری. اکای علی خان رقمی 2 6 1800 روبل داری. اکای عزیزالله رقمی 1 5 7 900 روبل داری. برادرای عزیز کسی میزنه واشا برادر رفتیم. رقمی 1 22 تا رقم 1 رقمی 2 10 تا رقمی 3 22 تا رقمی 3 رقمی 4 رقمی 4 20 تا رقمی 5 رقمی 5 برادر 11 رقمی 6 رقمی 6 21 رقمی 7 رقمی 7 برادر 20 تا برادرای عزیز رقمی 3 قطعی رقمی 1 برادر باره کرگه 900 روبلی کسی جلند رو مرحمت بدروی بچه اوچه رقمی 4 اکی نه برادر ولی رقمو اگر پس شد برادر اکی کی جهانزه برادر از رقمو را پس کنن میتونید روی اکی علی خان بچه اوچه نمیدروی برادر 900 روبلی برش لگه اکی عزیز برادر نمیدروی ندروی اکی جهانزه بدروی رقمی 4 دا 4 باره گفته اکی عزیز 7 اکی علی خان در رقموش اکی کی نمیدروی یکون رقم ده اکی عزیزالله یکون رقم دیگه ده نمیدروی برادر اکی علی خان افیری اکی عزیزالله با فکرم قفای عبه یا فهمون برادر بره گو رقم یک سر نویسونده که بره رقم 5 اکی جهانزیب رقمی 5 اکی جهانزیب رقمی 7 کی میگره رقمی 7 یگان خوشمن هسته برادرو اکی جهانزیب رقم 5 گریف می پارتی اولی بگیرش تمام براجان رقمی 7 اکی رقم 5 اکی عزیز در رقم در آمد خیلی رقمی 4 عزیز 14 اکی سروش باره کرده اکی علی خان دو رقم در آمد نه اکی جهانزیب سمتا پارتو یا اکی جهانزیب می پارتی تمام
5 3 نستنی 3 7 میشه. اکای جهانزیب اومدش. تمام مراد. تمام نول. تمام دوره دیگه. م. تمام برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نرو شوا. اکای کی دوره؟ اکای عزیز. عزیزا بوده بله بله اکای عزیزالله رقم 1 قطی رقم 3 برادر باره کرده شیر نه اکای عزیزالله بله برادر جان. اکای عزیز نیستن یا بلیدی اکای عزیزم نول شد. نه خان میگم خان علی رشاد میگه نول شد. کسی میزنه برادر 5700 روبل برادرای عزیز آش باشه 5700 روبل برادرای نمجه یک آدم میگیره میره رقم 1 باره هفت اکای عزیز بنویسه اوخی کدام عزیزالله شما گیری اوخی اوجا گیر گفت نه بگیرش گفت اکای علی خان گفت نول فینیشه 900 داشته کن مردک ایگرو کرد میگم گیر گفتی سر یک و هفت بگیر گفتی سر دیده رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای سیراج رقم 3 600 روبل داره اکای عزیزالله رقم 1 و 7 0 0 اکای عزیز رقم 4 0 0 اکای علی خان رقم 2 و 6 0 0 اکای جهانزیب رقم 5 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آش باشه رفتیم رقم 1 11 رقم 2 10 رقم 3 12 رقم 4 20 رقم 5 21 رقم 6 رقم 5 کی درونده اگه جانده به رقم 6 11 رقم 7 10 برادرای عزیز اینجا در شیروی نر رقم 5 و 21 برادر آش شوشه 5 اکای جهانزیب اکای جهانزیب آش شوته براجان 5700 روبل آش شوته آش شوه اکا پفتور گفته اکا علی خم پفتور هم پفتور داره چکل داره رقم 6 رقم 6 اکای که یکم نویستگی بینیم اکای علی خان 2 6 استاخی اکای اینجا بینیم ولی اینجا برای که پفتور اکای علی خان 2 6 دلش اکای علی خان رقم 5 اکای اکرام دلش میریم جهانزیب رقم چنده گریف؟ جهانزیب 5 اکای جهانزیب برادر یکم رقم اکای سیراج رقم 3 جهانزیب چند 5 اکای جهانزیب یکم رقم دیگر را بگیر رقم تا گرفتن اکای اکرام گرفت رقم 5 رقم 4 اکای عزیز هفتار گفتی اکای عزیز اکای عزیزالله براجان رقم 1 و 7 میگیری اکای عزیزالله رقم 1 و 7 موندگه 1 و 7 چور عزیز دتیم آه چور رقم خچنه دهی بری بالا نویستگی اوخی تمام ر 1 و 7 اکای عزیزالله بچه اوچه دیگه برادر جان در سیم کارتم نپرتوسما در نمره تلفن در کارتا پرتو بچه اوچه همونجا را بین نمره کارتا در پرتو عزیزالله چنده 600 روبل علی خان اومد اکرام 900 روبل اومد
عزیزالله رقم 1 و 7. عزیزالله اومد حسین؟ یکی اومد؟ نه فقط اکای که اومد. عزیزالله اکای عزیزالله نموده، اکای عزیز اومد. نه ساعت دیگه اکای عزیز اومد. عزیزالله 932 336. نه اخی عزیزالله 00 وارد 00 شد. اکای عزیز نویسگیشه انا وای اومد 900 روبل. 900 اومد؟ 600 دوره. انا این چی جان زب اکای جانزه رقم گرفت؟ نه نگرفته. اکای جانزه بسم شادی نبنویس میپارتیم. اکای جانزه واتساپ دا بنویس. تمام اومدگه برادر سما اومدگه بسیم که موندگه. خدا نمیده. نه دو سه ايش كان سه رقم سه اکای سروج دا. سروج اکای سروج جان چون تا پارتو اکای سروج. اکای سروج هست دورو. اکای سروج هست دورو. سروج دورا. اون نویسیشه. اکای سروج جان بخشی بچه اوچا سمود بده. اکای سروج بخشیش برادران سمود بده 600 روبل. همین برادر رو بعد دیواره میشه برادر رو با حساب اکتوبر خیلی کم ترک باید میشه وده. نویسونش. اکای کی؟ اکای عزیزالله بچه اوچا سم میپرد و اکای عزیزالله. اکای عزیزالله برادر همه جای سم تا میپرد و رقم 1 و 7. چی با اکا جان؟ برادر رو در اکای عزیز جان فهمونه گوه 100% در تلفن آمد برادر جگاب نگوه ای کرد برادر در کارتا پارتو گوه 600 روبل پارتو در رقم دوره. اکا مون ایفیرش قفوه. چی دوره ای؟ برادر ایدام اکای عزیزالله برادری عزیزم شهر نر شهر برادر در کارتا ما دستیم کارتا پول بسو شد برادر. میگفون رو چند کد میبینم؟ جهان زب نوسته که پروپارتون نوستیم دوست. تمام اکای جانزه بیا دقیقه بچه بچه تمام راجان اومد سمت. اکای عزیزالله برادر عزیز سیوم بار برادر التماس ای دفعه برادر محلش رقم میتین تا سیوم دفعه برادر التماس شهر نرد در سیم کارتم نپرتو برادر جان. این سیم کارتم اما برادر فقط برای من نمی استفاده میکنم یگان اینترنت استفاده نمی برام در سیم کارتا التماس برای جان نپرتو در سیم کارتا. تمام 100% ابراجان 100% پر دیگه نپرتو شیرنر دستیم کرده همه اومدگه هم اکای از ولی 00 کنیستمش دستیم کرده اومدگه اکای علی خان اما اکای عزیزالله سبو در آمدم براجان یگان جانم بشه واسمود برادر یک دقیقه به برادر همین قرطه را کشیم
یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم. اکای عزیز رقمی 4 600 روبل داره. اکای علی خان رقمی 2600. اکای اکرام رقمی 5 600 روبل داره. اکای عزیز الله رقمی 1700. اکای سیراج رقمی 3 300 روبل داره. برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر آشا. اکای عزیز الله شیر نرم 100% بچه بچه 100% پروس برادر ما در سرمون کلان داریم برادر جان. هوای برادر در وای پارتوی با بهتره. رفتیم برادر رقم 1 اکای عزیز الله براتی براجان هم 100% رقم 1 11 رقم 2 21 رقم 3 12 رقم 4 21 رقم 5 10 رقم 6 20 رقم 7 11 برادرای عزیز رقم 4 21 ای برادران من رقم 4 21 رقم 2 21 ورش اگر رقم 2 و 4 کسی خوشمنده مرحمت بدروی ورده برادرای عزیز 900 روبلی وره کسی جلنگ داره مرحمت گپ نیست. اکای عزیز الله برادر ورده میدروی شیرنر یک تقدیر میکنی بچه و چه 4 برچنده رقم 42 رقم 3 را بگی گفته. رقم 3 اکای سیراج پول پارتو یک دنبه اکای عزیزالله اکای جهانزه بچه و چای حالی میپرتم تا براجان این اینجا به خدا درنی زبیربنگ در آمدم برادر عزیز یک دقیقه برادر پول دی جونا میشه بچه و چناو یا وره زدی پرتافتم تو برادر هی جونا میشه و سمیده برادر اکای جهانزه برادر عزیز یا نمودی گاوز اسدایفیر برادر یکم باره قطی مکور کدیسی اینا بین پول دراف اینا علی خان سیره بعدی باره بگی تمام براجان گاب نیست بعدی باره گفتم تمام بعدی باره ای برادرای عزیز رقم لگه بچه و چه رقم باره در کی میدرویا برادرای یکم کسی هسته اکای کیا عزیزالله برادر عزیزم باره در میدروی اکای عزیزالله رقم 7 اکای جهانزیب لیبر پارتوست نه ماشا همه شبه کم رفت اولی بو نقصات پاس رو هفته رفتیم شد اکای سیروش 3 پاس نخون باری بد واره میگه یکم کنه چون در اکای سیروج و اکای علی خان خان چه اکای نه واره چیه چند دیگه چرده نه چرده آخی برادر اکای علی خان یگان چی نگو گفت سوما پارتو لبایتو چرده کی؟ واره چور دو 900 روبل اومد اکای وای اومد
جهانزیب. برادرای عزیز قرطه را دست سه تا میکشیم. شیروی نر دست سه تا میکشیم برادرو. کسی میزنه 2100 روبل اوش شود. برای که برادر اکی هیچ که دیگه ندرومد. یا اکی جهانزیب رقمی 7 درومد تمام. اکی از زلو نمیدونم کجا رفت. اکی علی خان اکی از زلو نیدی کجا دای. وای فیرش قفوای و براتیم وای نر وای میدرومد اکو. نمیدونم به فیرش قفامون چوکار. خیلی خیلی تمام شد. چنده 2 4 7 2 4 7 2 4 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 قرطه اینجا میسته میخونیم. تلش کار نکره سر هم فهمو. اکی از رقمی 4 600 روبل داره. اکی علی خان رقمی 2 برادر 00. اکی جهانزیب رقمی 700. برادر از کسی میزنه 2100 روبل اوش شود. رفتیم رقمی 2. رقمی 2 3 کرول. رقمی 4. رقمی 2 برادر با 3 کرول. اکی علی خان اوش شود. تا بچه اوچه اوش شود. 2100 روبل دوری اوش شود. تکرام 5 پفتور. اکی عزیز 4. اکی علی خان 2 6 پفتور. اکی سیروش 3 پفتور. 1 و 7 برادرها کی میگیره همه پفتور در رقموشو یا 1 و 7. اکی عزیزالله. اکی عزیزالله بچه و چه همه جایی برا بنویس. اکی علی خان رقمی 7 هم گرفت. رقمی 1 هم گیر میگه کی؟ رقمی 1 هم بگیر. رقمی 7 هم میگه همه شو. رقمی 7 1 هم گرفت. نه اکی علی خان رقمی 1 2 6 7 گرفت. اکی علی خان 1 و 7 ها. رقمی 2 6 اکرام میگه من نمیدونم. اکی اکرام اکی 5 و 7 اکی اکرام رو نوشه. اکی علی خان 6 2 1. لبا تا خوندم. رقمی 1 شما داشتیم. تمام گرم نیست. مایل 7 اکی علی خان گیرم. 7 را گیر شد. در اکی اکرام توی رقمی 1 در اکی علی خان. یا دونه تو قام 1 2 6. 5 و 7 اکی اکرام. رقمی 4 وای. رقمی 3 اکی شیروش. همون شما همه اگرام ده میکشیم برادرو. کشم میزنه اوش شود. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. میخونیم اکی اکرام رقم 5 و 7.
نور نور اکای علی رقم 4 فشار رو دورا اکای شروع رقم 6 نور نور اکای علی خان رقم 1 2 6 دو شهر رو دورا کاش که میرن باردارو و شبه دور های شهر رو رقم رقم 1 رقم 1 22 رقم 2 20 رقم 3 12 رقم 4 21 رقم 5 20 رقم 6 20 رقم 7 11 رقم 1 برادر با 22 آشوتا اکا الخانه اکا الخانه آشوا هر رو هایشا رو دیگه دوری آشوا رقم 5 اکا جهانزب رقم 7 کی میگیره رقم 7 خولیه من 4 پاس گفته رقم 4 و 7 کی میگیره 4 و 7 4 و 7 کی میگیره شیروی نه رقم 4 و 7 خولیه نه سه عزیز دگیره اکای عزیز ده شه نیست شه رفت با فکرم اکای شه همجه بچه چه بگیر آخر رقم ها 600 روبل اکای کی اومد اکای کنم 57 کو 57 پاس پنجا گرفته که یا پنجا گرفته که کی کرام رقم چند گرفت 57 پاس کرد نه پاس کرد رقم پنجا گرفتن کو اکای جهانزب اکای کی اومد جهانزب 600 روبل اومد رقم 4 و 7 کی میگیره 4 و 7 رقم 4 هم اکای جهانزب ده میگیره رقم 7 کی میگیره رقم 7 رقم 7 برادرای از رقم 7 خولیه چورا ده که جهانزب باشم نویسه نول که رقم 7 برادرای خولیه در افیر برادر 8 9 نفرم برادرها هم خپ دم استودگیان رقم 7 برادرها کی میگیره در 6 آدم کشم برادرها در 6 آدم میکشم رقم 7 خولیه برادرای عزیز شیروی نر آخرون دست میکشیم برادرای عزیز شه همه جای نمشان
یک دو سه چهار پنج شش. یک دو سه چهار پنج شش. یک دو سه چهار پنج شش. یک دو سه. اکی از لو بازیگر زور بود اول رفت تا در اینجا میشد یک دیگه میشنیم. اکی از لو رفت میخونیم. اکی علی خان رقم یک دو شش برادر 2100 روبل داری. اکی از رقمی 300. اکی جهانزیب رقمی 5400. برادرای از کسی میزنه 1500 روبل بچه اوچه آش شوشه. آخران دست برادران میکشیم. به همین برادران ساعت 11 مسکو وقتی برادران با افیر میشود. رفتیم رقم 1 12. رقم 2 11. رقم 3 20. رقم 4 10. رقم 5 22. رقم 6 10. رقم 5 برادرها با 22 آش شود تا بچه اوچه 1500 روبل داری آش شود. برادرای عزیز چی گفتنیم شیروی نر؟ همه کسا زنده و سربلند باشه شیروی نر. گب نیست اکی جهانزیب زنده باشی برای جان. برادرای عزیز همه کسا زنده و سربلند باشین شیروی نر. سهری بس بریم 11 مسکو برادرها با افیر می شود. مرحمت کنه همه کسا برادرای عزیز زنده و سربلند باشین. همه کسا آباد باشین زنده باشین. اکا جان در واتساپ کسایی که سم دارن در واتساپ نویسن سموشونا پرتم. زنده باشین همه کسا برادرای عزیز تا سهره.